چیزی که هست اینه که تو نمیتونی هم یه آدم معمولی باشی که زندگی معمولی رو نشون بدی و مثلا به هر اون ارتباط رو با آدمات برقرار کنی و در عین حال یه آدمی باشی که اینقدر هوشمندانه مثلا راجع به مدیا کار کنی و من بعضی وقتا بالانس این دوتا متانت رو از دست میدم. به زیتا که متانت دلیل صفت خوش اومدید. امروز متانت به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فعالیتاش گپ بزنیم. من دوست دارم زندگی آدما رو ببینیم توی تولید روزمره ولاگ چه کارهایی رو داره انجام میده. مثل خاطره نوشتنه. مخاطبش چرا اصلا داره ولاگ‌هاش رو میبینه که احساس میکنه درک شده. توی این مسیر تولید محتوایی که تا به امروز طی کرده چه چیزهایی به دست آورده و چه چیزهایی از دست داده. کاریه که ازش لذت میبرم. موضوعاتی که درگیرش شده چه چیزهایی بوده. میرم رانندگی میکنم، با دوربین حرف میزنم و در نهایت هم اینقدر گریه میکنم که اصلا دیگه قابل انتشار نیست. اگر اتفاقی براش افتاده و رشد سریع رو تجربه کرده جزئیاتش چی بوده؟ افتادم توی مسیر، شانس بود با هم، نمیدونم استعدادم کشف شد. در مورد اینکه چطوری ما بتونیم کامیونیتی خلق کنیم و مخاطب بهمون وفادار بشه گپ زدیم. هرچی مسئولیت ها بزرگتر میشه زمان بیشتر میبره و انرژی بیشتر میبره. اگر فکر میکنید میتونه این چیزها براتون جذاب و جالب باشه با من و متانت دلیل صفت همراه باشید. فکر کن یعنی من حاضرم جلوی دوربین برای خدا چه میدونه آلردی 20,000 نفر اگر وایرال شه مثلا 100,000 نفر دارم حرف میزنم، ولی دلم نمیخواد اون موقعی دارم حرف میزنم یکی اون بیرون بشنوه. همونطور که میدونید ما در مجموعه زیتاک به سراغ شغل‌هایی رفتیم که بچه‌های متولد دهه 80 و 90 خیلی بهشون علاقمندن، ولی این شغل‌ها تا 15 سال پیش وجود خارجی نداشتن. برای همین دعوت کردیم از چهره‌های مختلف که توی این حوزه دارن فعالیت میکنن تا بریم یک شیرجه عمیق بزنیم درونشون و ببینیم پشت پردهش چه اتفاقاتی رو دارن تجربه میکنن، چه چیزهایی باهاش به دست آوردن و چه چیزهایی از دست دادن. همونطور که میدونید ما تمرکز خودمون رو گذاشتیم که کوزی کورنر رو تبدیل به یک برنامه بین‌المللی کنیم. حالا اگر فکر میکنید این موضوعی که در زیتاک داریم دنبال میکنیم ممکنه برای کسی جذاب و جالب باشه، بهش زیتاک و کوزی کورنر رو پیشنهاد بدید. بریم سراغ گفتگو اصلی، ببینیم با متانت در مورد چه چیزایی گپ زدیم. بعد از اون میبینم تو. چطوری متانت؟ خوبم. خیلی خوش اومدی و کوزی کورنر. مرسی که دعوتم کردین. قربونت. گفتم پاشی بیای با هم بشینیم گپ بزنیم. یه مسئله‌ای برای من جالبه تو الان فکر کنم 4 سالی میشه به عنوان تولید کننده محتوا داری فعالیت میکنی. کلی اتفاقات عجیب و جالب بر تو این 4 سال افتاده. سبک کاری تو، مدل محتوایی که داری تولید میکنی از جنس ولاگ، برای همین مخاطب خودت رو هر روز درگیر داری میکنی با هر اتفاقی که برات داره میفته. سفر میری همراهتن، آزمون خاصی شرکت میکنی همراهتن، میخوای وزن کم کنی همراهتن، ورزش رو 2 رو استارت میزنی، تمام فرایند همراهتن. چه میدونم میخوای به مامانت سر بزنی، میری محل کار مامانت همراهتن. بالا و پایینای زیادی هم تجربه کردی دیگه. پذیرش گرفتی، برای ویزا ریجکتت کردن، همراهت بودن. پرونده برات تشکیل شد، اتفاقاتی برات افتاد، 2 سال پیش همراهت بودن. این همراهی برای من جالبه که چه اتفاقی باید بیفته که یک نفر حاضر باشه عمده اتفاقات روزمره خودش رو بدون واسطه و با یک تعداد آدم که نمیدونه چه سن و سالی دارن، نمیدونه جنسیتشون چیه، نمیدونه بک‌گراند اجتماعی، اقتصادی، جغرافیاییشون چیه، با اونا قسمت کنه. چرا تو فعالیت این جنسی رو شروع کردی؟ چرا توی ژانر ولاگ ویدئویی این کار رو داری انجام میدی و پیش میبری؟
خب اول از همه این که چون خیلی از این کار لذت میبرم، یعنی یوتیوب برای من مثل یه دفترچه خاطرات میمونه و من تمام هایلایت های روزمره‌مو چجوری مثلا مینویسیم انگار دارم توی ویدیو میگم. کلا حرف زدن تو دوربین و شیر کردن یه سری چیزا رو دوست دارم. اصلا از قدیمم همینجوری بودم، یعنی مثلا توی ارتباطم با آدم‌ها من اونیم که جزئیات زیادی میگه. حالا ممکنه برای یه نفر این باشه که این طرف پرحرفه، داره اوورشیر میکنه، ولی برای یه سری هم ممکنه جالب باشه. بعد که دیدم همچین چیزی اصلا وجود داره و بقیه هم این کارو میکنن و فقط من اینجوری نیستم، یه عالمه یوتیوبر سبک ولاگ تو دنیا وجود داره، گفتم که خب پس منم این کارو بکنم و شد یکی از بهترین تصمیم‌های زندگیم. یعنی من واقعا لذت میبرم از هر ولاگی که درست میکنم. خب سوال الان اینه که تو برخوردت با یوتیوب از چه جنس بوده؟ کی باهاش آشنا شدی؟ چطور آشنا شدی؟ بررسی کردی؟ و من که دارم مثلا این کار رو انجام میدم ببینم کیا دارن انجام میدن، چه جور فضاییه. اصلا چرا رفتی سمت تولید محتوا؟ یه ذره عمیق‌تر ریشه‌ای‌تر ببینیم چرا رفتی اون سمتی. ثبت حالا عکسو خیلی دوست داشتم. مثلا موقعی که کنکورمو دادم از مامانم اینا خواستم که مگه بخوام به من جایزه فارغ التحصیلی بدن، به من یه دوربین بدن. کلا ما از دبیرستان نسلی هستیم که از دبیرستان اینستاگرام وارد شدیم، یعنی اومد و خب من و دوستام و دوستای صمیمی مثلا پیج داشتیم، عکس میگرفتیم، اینجور چیزا. از همون موقع من خوشم میومد این کارو میکردم. قبلش فیسبوک هم بود مثلا میذاشتم و اینا. خودت عکس میذاشتی یا از اتفاقات روزمره؟ خودم، طبیعت، نمیدونم، یا بعضی وقتا حتی یادم میرفتیم که عکس بگیریم. یعنی مثلا یه سبکی و مثلا برنامه میذاشتیم با دوستام بریم پارک مثلا این عکس این مدلی بگیریم. اکانتاتون عمومی بود یا خصوصی؟ فکر کنم آره عمومی بود، ولی اونقدر دیده نمیشد. مثلا همین 500 600 نفر 400 500 و همین بچه‌های مثلا رشت اینجوری چند تا دبیرستان داره که همه بچه‌های دبیرستان هم دیگه رو میشناختن، همون هم دیگه رو فالو می‌کردیم. بعد یادم اون موقع یه چیزی بود مثل تامبلر، بعد اون تو خیلی عکسای باحالی بود. مثلا من از اونا استایل می‌زدم، یادم تیپ گرانج خوشم میومد مثلا می‌زدم. از تیپ گرانج بابام یه پاکت مارلبورو داشت، بعد اینا رفته بودن تهران، بعد من دوستم اومده بود که بریم یکی از همین قرارهای عکاسی رو داشته باشیم. مثلا من یادم پاکت مارلبورو مثلا گذاشتم رو زمین، از بالا عکس گرفته بودم مثلا با یه چیز سیاه‌سفید و اینا. یعنی همیشه اینو دوست داشتم. ولی یوتیوب و ویدیو رو از دوران کرونا، یعنی توی قرنطینه که بودیم، خب یکی از سرگرمیام دیدن یوتیوب بود و دیدم که مثلا جاهای مختلف دنیا وارد زندگی آدم‌ها شدم. و من همیشه سلیقه‌ام توی محتوا، یعنی تو فیلم و سریالم اینجوریه. من دوست دارم زندگی آدما رو ببینم. دوست دارم توی خونه آدما رو ببینم. دوست دارم مکالمه 2 تا دوست معمولی رو ببینم. من حتی چیش برای جذابیت داره؟ نمیدونم، برام جالبه. مثلا من حتی تو ترافیک سعی می‌کنم توی ماشین مردم رو ببینم، شاید فضولی باشه، ولی مثلا برای خودم فکر می‌کنم که خب این 2 نفر الان سر کار اومدن. این 2 نفر مثلا دوستن با هم دیگه. این داره مثلا با دوست پسرش ویدیو کال میکنه تو ترافیک. مثلا اینا واسه من جالبه. بعد تو ذهنت آدماری که داری میبینی قصه پردازی داری میکنی؟ آره، قصه آدما کلا واسم جالبه و هر کی هم میبینم سعی میکنم قصهشو حدس بزنم ببینم چه قصه‌ای پشت سرش هست و خوشم میاد دیگه، سرگرم میشم باهاش. بعد دیگه اون ولاگ یوتیوبم که میدیدم، خب خیلی هاشون در مورد دانشگاه بودن. دانشگاه و مردم این جوونا مثلا تازه از دبیرستان اومدن بیرون، میرفتن کالج، این ور اون ور. بعد خب منم گفتم که چه جالب میشه مثلا منم دارم درس میخونم، این پروسه رو شروع کنم به فیلم گرفتن. بعد میدونی توی پاندمی انگار احساس میکنم یکم تنها هم بودیم و تو میلت برای حرف زدن با دوربین دیگه خیلی بیشتر میشه، چون تو دیگه اونقدر بیرون نمیری، اونقدر درگیر نیستی و اون بیکاریه خلاقیت تو میاره بالا. این حس تولید کردن یه چیزی میاره بالا که بر من آورد بالا. ولی خب قبلش هم یه بک‌گراند داشتم دیگه توی آژانس سوشال میدیا منیجری. توی اون جزئیات رو دعوت میکنم از کسایی که دارم میبینن میشنون اگه قصه کامل پیشینه مثلا تو میخوام بدونن، برن سمت دیدن یا شنیدن اپیزودش با کار نکن. آره چون با امین مفصل به جزئیات روی فرآیند کاری تو شغلی که مسیر حرفه‌ایمو دیگه کاملا اونجا توضیح دادم. چون کار نکن روی اون موضوع خیلی متمرکزه. یه اشاره‌ای داشتی که قبلا من اون آدمی بودم که کلا دوست داشتم با بقیه اتفاقات روزمره‌مو به اشتراک بذارم، درگیرشون کنم.
الانم باز دوباره یه اشاره‌ای داشت که اول پندمی هممون رفته بودیم توی تنهایی، توی خلوت، لاکداون بود، قرنطینه بود، ارتباطات کم شده بود. من میخوام بدونم که آیا این با دوربین حرف زدن و توی فضای آنلاین منتشرش کردن داشت اون نیاز رو برطرف میکرد؟ آیا از این جنس بود که یک کار یکسان بود و آیا یک تأثیر واحد داشت؟ یعنی میگین که تاثیرش مثل ارتباط برقرار کردن عادی بود؟ آره میخوام ببینم که تو چون یه نیازی رو تا قبل پندمی داشتی که بیای با دوستای خودت جزئیات ریز زندگیت رو به اشتراک بذاری. آره. بعد که دسترسی به این آدم‌ها محدودتر شد، به قول خودت تنهاتر شدی، رفتی سمت این که این صحبت کردن رو با دوربین انجام بدی. اینا یک جنسه، یک چیزه؟ بذارید اینجوری بهتون بگم. چون تو قرنطینه بود و چون تو خونه بودیم تایم خالی داشتم. آره، تو اگه مثلا قرنطینه نبود شاید اون تایم رو با دوستام کافه میرفتم، به هر حال با هم دیگه میرفتیم دور میزدیم، یه وقتی گذرونده میشد. ولی فرض کنی یه وقتی که من دانشگاهم تمام شده، دیگه درس ندارم و میخوام یه آینده صاف و خالی، دفتر سفید جلومه، بعد تایم خالی هم دارم به خاطر پاندمی و چه کاری میتونی از تو خونه انجام بدی از اینکه از خودت فیلم بگیری و ویدیو بسازی. و اونجا بود که جرقش به ذهنم رسید. هنوزم که هنوز الانم من تایمایی که تنها هم خیلی بهتر ویدیو میسازم. من به ویدیو ساختن کاری ندارم. فراینده وقتی تو نشستی الان با من داری صحبت میکنی و اتفاقات روزمره رو به من میگی، تفاوتش با زمانی که این اتفاقات روزمره رو به لنز دوربین داری نگاه میکنی تعریف میکنی چیه؟ هیچ فرقی تقریبا نمیکنه. برای تو هیچ فرقی نداره. فوقش یه سری مثلا خط قرمزا اگه حریم خصوصی یه نفر دیگه‌ای داره نقض میشه یا واقعا خیلی خصوصیه که ممکنه طرف مقابل رو دچار شرم نیابتی کنه، اونم اذیت بشه، اونا رو نمیگم، وگرنه تقریبا همه چی رو میگم، به خصوص اوایل که دیگه خیلی راحت تر بودم، یعنی دیگه همه چی رو میگفتم. بحثم به همه چی گفتن نیست. ببین وقتی که ما داریم با همینطوری تعامل در لحظه انجام میدیم، رفت و برگشت پینگ پونگی داری. همین الان داریم تجربهش میکنیم دیگه. تو یه موضوعی رو میگی، من پشت بندش یه چیز دیگه رو میگم، بعد تو بر اساس اون شروع میکنی دوباره ادامه دادن. هی با هم این تعامله رو داریم، یه اتفاقی این وسط شکل میگیره، یک حسی، یک تجربه‌ای، یه چیزی این وسط داره شکل میگیره. ولی وقتی که تو با دوربین داری صحبت میکنی اینو نداری. آره، برای من این اتفاق توی سومین چهارمین ویدیوم افتاد که من در مورد PMS حرف زدم. فهمیده بودم که آقا من چرا بعضی از تایم ها از ماه نه مغزم کار میکنه نه حوصله دارم و این داشت من اذیت میکرد. بعد رفتم راجبش سرچ کردم، دیدم این اصلا یه چیزیه که تو بدن ما اتفاق میفته. و بعد اینو اومدم گفتم توی ولاگی که تو اون ولاگ من موهامو رنگ میکنم، کارهای مختلف دیگه هم میکنم. و بعد از اونجا 4-5 تا کامنت گرفتم که یه پاراگراف اصلا یکی نوشته بود آره منم همینطور، این شکلی، چقدر خوب شد در موردش حرف زدی، چقدر رنگ موهات قشنگ شد، وای تو رشتی. بعد موضوع بعدی موضوعات روزمره‌ای که کسی شاید در موردش صحبت نکنه دیگه، خیلی از جنس واقعیه، یعنی اونو دیگه تو فیلم و سریالا هم کسی حرفشو نزده و تو میتونی بیای ازش فیلم بسازی و تو اونا حرف بزنی و اون ارتباط با بقیه برقرار کنی. اونجوری شد. یعنی ارتباط برقرار کردن بعد از انتشار ویدیو کاملا مشابه اون از لحاظ حسی که یک نفر روبروت نشسته داری باهاش حرف میزنی؟ تقریبا هست دیگه. آره، نمیشه گفت کاملا مشابه. خب دو تا چیز متفاوتن. من میخوام این تفاوت رو دقیق شیم روش ببینیم چیه. ببین من که میدونم تو بازخورد داری، از کامنتات معلومه که یک سریشون ادامه یک گفتگو قبلی داره میاد توی ویدیو جدید. آره مثلا منم رفتم مثلا این کارا رو کردم، بهت گفته بودم فلان کارو قرار بود بکنه، رفتم انجام دادم. یعنی از جنس این کامنت ها هم آدم میبینه، متوجهه که یه مخاطب وفاداری شکل گرفته که همراه با تو که تو داری باش روزمره تو به اشتراک میذاری، اونم دوست داره یک سری چیزها رو در مورد خودش به تو بگه. جنس تجربه چه تفاوتی داره؟ ببین جنس تجربهش اینه که من اگه مثلا با رفیقم برم بیرون، من یه مقدار حرف میزنم، بعد باید بهش اجازه بدم که اونم حرف بزنه و خب شاید بعضی وقتا حرفاش حتی خسته کننده باشه و بعد مثلا محیط فرق میکنه، فاز فرق میکنه، مثلا همه اینا هست که یه عالم المان دیگه است. ولی وقتی که دارم با مخاطبم حرف میزنم، من اجازه دارم وسطش مثلا یه کلیپی از 4 تا آسمون و خیابون و که یه حس خوبی بهت میده بذارم.
حرفامو خلاصه میکنم، ادیت میکنم و اون هیچ حرفی نمیزنه و بعد میاد میگه دمت گرم، چقدر خوبی، چقدر عالی، ایول من خیلی از تو خوشم میاد. به علاوه که اون عشقا رو بهت میده، الگوریتمم داره بهت میگه ویو، رشد، داری دیده میشی و خب این اون دوپامینی که بهت میده خیلی حتی بیشتر از زمانی که با رفیقت داری صحبت میکنی. بله دیگه باعث میشه که هی ادامه بدی دیگه. از قبلم خب یوتیوب چیز سفید برای من نبوده دیگه، من انتظارشو داشتم دیگه، دیدم فلانه کار کردن، منم هدفم اینه که به اینجا برسم، حالا دارم این ویدیوها رو میذارم و خب داره کار میکنه. این همین خیلی به آدم کیف میده، به خصوص چون اولاش هستی، با 100 تا 200 تا ویو هم یه جوری شنگول میشی که ایده بعدی میاد، اعتماد به نفس برای ویدیو بعدیه رو داری و اینجوری میشه که من اوایل هفته 200 تا ویدیو میذاشتم، همه چی رو ویدیو میگرفتم، بعد فکر کن دغدغه هم نداری دیگه. نمیدونم الان چرا همش حس میکنم من دغدغه دارم. اون موقعی میگفتم که کاش زودتر شروع میکردم، مثلا من فکر میکنم اگه از 20 سالگیم شروع میکردم دیگه چقدر، چون خیلی پر انرژی آدم تو اون دوره 20-25 خیلی پر انرژی، اصلا تموم نمیشه انرژیت. یعنی جایزه‌ای که داری میگیری خیلی جنسش متفاوته تا اون ارتباط واقعی عمیقی که در لحظه بین خودت و آدم واقعی روبرو شکل میگیره. آره. این خیلی جالبه. یک مسئله وجود داره، ما توی معاشرت‌های روزمره خودمون وقتی قراره جزئیات رو قسمت کنیم به طرف مقابلمون نگرانی داریم، یعنی یک جاهایی میریم سمت این که خودسانسوری کنیم، ذهنمون درگیر الان فلان چیزو از من میدونه بعداً مشکل‌زا نشه، دردسر نشه. چون تجربه هم بهمون ثابت کرده که خیلی اوقات این دونستن داده‌های مختلف و متفاوت ممکنه تبدیل بشه به یک ابزاری برای ایجاد فشار، سوء استفاده، ایجاد ترس، رعب و وحشت برامون. تو این مدل به اشتراک گذاشتن روزمرت آیا همچین چیزی رو تجربه کردی؟ یعنی مثلا 1 سال پیش یک چیزی رو تعریف کردی، یک قصه‌ای رو گفتی، الان یک سری از مخاطبین قدیمی اونو مثل پتک بکوبونن رو سر تو؟ ببینین الان یه مقدار هست، البته که خب همیشه حواسم بوده دیگه، یعنی من هیچ وقت نه دروغ گفتم نه ریا کردم، سعی کردم همه چی رو بگم و از اون نظر خیالم جمعه اوکی، من کل مسیر رو همیشه همون چیزی که هست واقعا نشون دادم. این آدم نیستم، یعنی همیشه تو ارتباطاتم خیلی آدم صاف و ساده ایم. حتی من فکر میکنم که مثلا این صاف و ساده بودنم قدیما که بیشتر بود، کوچیک‌تر بودم که بیشتر بود، حتی باعث می‌شد من آدم جذابی برای ارتباط برقرار کردن نباشم، چون همه چی رو توی خیلی رویی، مثلا بعضی وقتا خودم از بیرون به خودم فکر می‌کنم میگم که اون الان مثلا اون شیر کردن ها اینا جذاب نیستا، ولی کلا خیلی آدم ساده‌ای بودم. من فکر کنید شنبه است داریم میریم مدرسه، بعد قبل اینکه مثلا معلم بیاد سر کلاس هر کی داره تعریف می‌کنه آخر هفتهش چجوری بوده. مثلا یکی میگه اوکی ما رفتیم اینجا تموم شد، من یه ربع مثلا در مورد اون آخر هفتم حرف میزنم، کلا خیلی همیشه جزئیات میگفتم، از جزئیات خودم، خانواده‌ام، همه چی مثلا با دوستام شیر میکردم و خیلی به اون که وای الان این بخواد مثلا من قضاوت کنه یا از من به عنوان اهرم فشار استفاده کنه از اون اطلاعات، اصلا به این ذهنم هم خطور نمیکرد. هنوزم خیلی برام چیز نیست چیکار مگه میخوام بکنم، مثلا شاید نمیدونم، من همیشه فکر می‌کنم شاید از سادگی میاد، ولی خیلی نگران اوناش نیستم. موضوع بعدی که برای من جالبه در موردش بدونم، تو وقتی شروع می‌کنی روزمره خودت رو با بقیه به اشتراک گذاشتن و یک جایی به بعد روزمره است دیگه، تکراره. آره. خودش از اسمش معلومه دیگه. آره. روزمرگی، روزمرگی. آیا تو برای اینکه روزمرت متفاوت باشه که بتونی ازش محتوا تولید کنی، هی برنامه‌های خارج از روتین و معمول خودت رو به برنامه روزانت اضافه می‌کنی؟ نه. ببین در اصل برای اینکه اگه می‌خواستم یه رشدی بکنه چنلم باید این کارو می‌کردم، ولی آنچنان نه. شاید شده مثلا 1-2 تا سفر رو برای این بچینم بگم و برم سفر خوبه، هم یه ویدیویی از توش در میاد، هم جالب میشه، یا خب دیگه وقتشه که بیام مثلا برم چالش نمیدونم خرید اینو بذارم ولی خیلی کمتره. حتی 1-2 تا موقعیت که اصلا زندگی من رفته بود به سمت این که روزمره نباشه، مثلا یه سفری بود، یه ماراتونی بود، یه چالش مثلا رژیمی چیزی بود، بعد غر میشیدم از فالوورام که ما روزمرگیاتو میخوایم. میگفتم آخه دیگه مثلا همینه، به خدا خبری نبود. چی داره؟
نمیدونم یه حس آرامشی فکر کنم میده، چون مگه ماها یه آدم معمولی تو زندگیش چقدر اتفاق عجیب غریب میفته و کانال من کانالیه که آدم‌ها میان و یکی هر مثل خودشونو نه میبینن. بابا این حرف من قبول ندارم. تو هر روزت متفاوته، من هر کجا روزم متفاوته؟ به خدا متفاوتم. من اومدم تهران، الان دارم ولاگ میگیرم. دقیقاً 2 ماه پیشم همین رستوران ها رو رفتم. این دو سه تا رستوران دوستم تو تهران، هی میرم همونجا میگم خب تو لاغا یکم رستوران رو عوض کن، یا مثلا این دفعه اومدی تهران یه چالش بگیر آقا. معاشرین عوض نمیشن؟ آدمایی که باهاشون توی اون سفر ارتباط داری تغییر نمیکنن؟ نه امروز آره چرا آدما امروز عوض اومدی میشن، خب ولی نه یه- الگو همونه. آقا متانت میره تهران، یه پروژه میره، پادکست میره داونتاون برگر میخوره، میره اینجا میدوه، میره خونه عمش. بعد خیلی هم جالبه، مثلا خیلی هم میدونن. گفته بودم عمم اومده، عمم رفته بود سفر پیش دخترش آمریکا. بعد بچه‌ها میدونستن. بعد گفتم که من دیگه جزئیات تو استوری ننوشتم، گفتم حالا زایه است مثلا خیلی جزئیات بدم. گفتم عمم از پیش دخترش برگشته، من اومدم خونه‌شو کلی با هم حرف زدیم و اینا. و یکی برام نوشت این همون عمته که 2 سال پیش رفتی خونه‌شون، تو اتاق دخترش درس خوندی، گفتی دخترش تازه رفته دکترا آمریکا داره میخونه. اینا دوستا من واقعا، یعنی اینقدر جزئیات میدونن. شاید مثلا یه سری دوستای من که بیرون باشون ارتباط دارم اینو ندونن، ولی فالوورای من میدونن و اینجوری ارتباط برقرار میکنن و من فکر میکنم بر همین لذت میبرن، چون میان ویدیو یکی رو میبینن که 2 سال پیششو دیدن، میشناسنش دیگه، خانواده نزدیکشو میشناسن، عادتاشو میشناسن و یه حس خوبی داره. من دوستم براشون دیگه، اونا هم دوستای منن. خودت کسی رو این از این جنس دنبال میکنی؟ یعنی یه مثلا دوره‌ای- یوتیوبری باشه که انقدر سفت و سخت؟ ببین اون اوایل آره یه چند تا یوتیوبر رو دنبال میکردم، هم خارجی هم ایرانی، ولی بعد اذیت میشدم از یه جایی به بعد که خودم یوتیوبر شده بودم، میرفتم تو دام مقایسه و اینا. بعد دیگه تصمیم گرفتم که خیلی نبینم بلاگا من رو. به این بخشش کار ندارم. این بخش رفتار بر من جالبه که تو داری میگی که اینا دوستای منن. آره انگار که مثلا تو با دوست معمولت داری یه چیزی رو تجربه میکنی، بعد 2 سال یادآوری خاطره هست. آره میدونی چی میگم؟ از این جنسه. میخوام ببینم خودت تو هم همچین چیزی رو تجربه کردی؟ مثلا یه کسی و ولاگاشو این مدلی دنبال کردی، انقدر احساس نزدیکی بهش داشتی همراه میشدی باهاش، خاطره ساختن، تجربه کردن، سفر رفتن، خونه عمش رفتن، درس خوندن، داشتی همچین چیزی رو؟ آره بوده. همین بچه‌ای که مثل تجربه من کار چه میکنن. جنسه؟ متانت جالبه دیگه. مثلا چرا یه مخاطب باید بیاد با علاقه همچین محتوایی دنبال کنه؟ نمیدونم سرگرم میشه احتمالاً، چون میدونین خب اولندش که احساس میکنه تنها نیست، دومندش که احساس میکنه درک شده، سومندش که ایده میگیره. درک شده؟ آره اون که داره میبینه، حداقل اون کسی که داره خودشو نشون میده بگه درک شده میدونی طبیعی‌تره. همه ولاگای من که مثلا فقط خونه عمم رفتن نیست. من خیلی وقتا میام میگم آقا عیده، من فومو گرفتم، میرم اینستاگرامو باز میکنم، یکی بالیه، یکی ترکیه است، یکی استانبوله، من فقط رفتم عید دیدنی. بعد خب خیلی از آدما مثل منن، بعد میگن آخش خب متانت اینجوری بود، پس من تنها نیستم، فقط من این حسو نکردم که فومو گرفتم. بچه‌ها 2 هفته است این جزئیات اون اتفاقا مهمه. آره صرفا فقط مثلا اون همین پیرامونیه نی، دیالوگی که داره البته مونولوگه یک جایی به بعد. نه من کیو&ای هم میذارم، هر چند تا ویدیو مثلا بچه‌ها حرف میزنن، نظر میذارن، من چیز میکنم، یا خیلی وقتا یه کامنتی اگه بیاد زیاد لایک بخوره تو ولاگ بعدی مثلا راجع به اون کامنت صحبت میکنم. ولی در کل میگم شما مثلا ولاگ عید منو میبینی، شما فقط کباب خوردن خونه عموم با همون پسرعموها که داری تو 4 تا ولاگ دیگه میبینی و نمیبینی. من مثلا رفتم قهوه گرفتم تو تنهاییم، دوباره 2-3 دقیقه حرف زدم راجع به احساساتم، بعد راجع به احساساتم از نمیدونم روتینم، یه پکیج کامله تو هر ولاگ من. برای همین مثلا برای من تیتر گذاشتن برای ولاگام خیلی سخته، چون من تو 30 دقیقه راجع به چند تا موضوع صحبت میکنم. باید ببینم که کدوم موضوع مثلا ممکنه عامه پسندتر باشه، اونو تیتر بزنم که بقیه روش کلیک کنن. یعنی همه چی هست، خیلی همه چی رو شیر میکنم، وگرنه که آره دیگه تکراری میشه دیگه. بعد هر چی یاد گرفتم مثلا میگم، مثل این که مثلا شما مگه هفته یه بار مثلا با دوستاتون بریم بیرون راجع به چیزای مختلف حرف میزنید؟ منم هفته یه بار با بچه‌ها. خوبه این مدل. آره. گفتی سرگرم میکنه. سرگرمیت چه جنسه؟ خب ببین الان خیلی از ماها سرگرمیمون اینه که توی سوشال مدیا، یعنی یا اینستاگرام یا یوتیوب داریم محتوا میبینیم دیگه. الان خیلی کمتر تلویزیون میبینیم. اینم یه دسته از اون محتواست دیگه. ریالیتی شو رو دیدی؟
این ژانر رئالیتی شو تو تلویزیون رو دیدی؟ آره. میتونیم بگیم ولاگ یک جورایی یه جورایی مشابه رئالیتی شو هست. آره. که آدم‌ها زندگی واقعیشون، افکار واقعیشون رو بدون سناریو دارن میان در اختیار بقیه میذارن. مثلا من کلی مخاطب. آیا واقعا بدون سناریوه؟ آره خیلی جاهاش خیلی وقتا یه سری چیزایی واقعا اتفاق افتاده. که تو مسیر روزت رو طراحی میکنی. نه من مثلا سناریو تهش اینه که آقا من دارم میرم تهران، دارم فکر میکنم میگم خب اوکی پارت اول باشه چمدون جمع کردنم و کارام که برای آماده شدنمه، پارت دوم مثلا روز اولمه، پارت سوم روز دوممه، بعد برمیگردم حالا این وسط یه سری اتفاقا میفته که اون اصلا برنامه‌ریزی نشده است. این اتفاقات برنامه‌ریزی نشده رو ممکنه توی تدوین جابجا کنی برای اینکه بار دراماتیک ولاگ تو بالاتر ببری؟ نه اصلا هم تدوین همینجوری به زمان دیگه، یعنی ممکنه مثلا نیمه چهارم ویدیو یه اتفاق خفن بیفته. خب میدونم مثلا بیای اون چه میدونم دو تا ریتم کارگردانیش به هم میخوره، چون من میگم بچه‌ها امروز شنبه است، الان دوشنبه است، الان 9 صبح، هر چند مثلا وقتی میخوام اون روزی که میخوام تایمو داری هی. آره اون روزایی که میگم آقا امروز روز ولاگ گرفتنمه، من باید از این 2 روز ولاگ بگیرم، اون موقع دیگه هر 2 ساعت یه بار حداقل دارم آپدیت میدم. اگه یه جایی مثلا ازش فیلمم نگیرم میگم خب بچه‌ها تو این 4 ساعت گذشته من ناهار خوردم، دوش گرفتم، الان آماده شدم، بیایم با هم بریم. مثلا اون لحظه‌ای که دوش گرفتم خیلی وقتی که دوش گرفتم اومدم دارم روتین پوستیمو انجام میدم و ویدیوشو میگیرم، یه وقتایی هم دیگه نمیگیرم، انرژیشو ندارم، مثلا یه مرحله دیگر رو میگیرم، یه بالانسیه دیگه. جالبه. آره خیلی جالبه. اینو می‌خواستم بگم که چرا مخاطب میبینه. یه بخشی از مخاطبای من آدمایین که خارج از ایران زندگی میکنن و این آدما خیلی وقته که از زندگی ایرانی دورن و مثلا خاله خواهرزاده دارن، برادرزاده دارن، دوست دارن بدونن اون داره چه جوری زندگی میکنه، دلشون برای شهرشون تنگ شده، دوست دارن صحنه‌های شهرشون رو ببینن. من تو همه ولاگام همیشه یه تیکایی از خیابونگردی تو رشت هست. خب من درخواستشو دیدی که اینطوری داری برداشت میکنی یا آره خیلی بهم دایرکت میدن که ما ولاگای تو رو میبینیم، احساس میکنیم تو ایرانیم، دلمون خیلی من می‌خواستم مهاجرت کنم، یه عالمه آدم تهدید داشتم تو از ایران بری ما دیگه ویدیوهاتو نمیبینیم، ما فقط به خاطر اینکه تو ایرانی داریم ویدیوهاتو میبینیم. خب بر من الان یه سوالیه. تو فکر میکنم اگه اشتباه نکنم نزدیک به 400,000 تا مخاطب داری، 300 خورده ای رو اینستاگرام، 60-70,000 تا هم رو یوتیوب. نه بابا 48,000 خورده ایه. 48. اوکی. من میگم کلا اینا 300 کن، چون یوتیوب و اینستا هم که یکی ان دیگه. نه من متفاوت میبینم دیگه. اینم هست. حالا مشترکه رو کار نداریم الان. من بحثم چیز دیگه ای بود. از این حالا 350,000 تا اصلا 300,000 تا عددش برام مهم نی. دسته‌بندی به چه صورته؟ جنس مخاطبه رو میخوام بدونم. توی چه بازه سنی هستن؟ علاوه جنسیت چه جنسیتی هستن؟ ببین تقریبا 70% دخترن. بعد یه درصد تو هر دوتاش؟ یوتیوب رو حقیقتش چک نکردم. ولی اینستاگرامو چون همیشه چک میکنم، آره حدود 60-70% دختره. چقدر جالب. آره بعد خیلی هاشون تو سن 20 تا 30 ان. بله. یه سری بعدش یعنی 16 تا آره 13 تا 18 با از اون ور 30 تا 35 مثل همن، یعنی درصداشون. پس درصد بیشتر مثلا بگیم 50% 20 تا 30، بعد این دوتا 25 یه مقدار کمی هم که یه سری خانمای خیلی باحال دارم، اینا اصلا کامنت هایی که میذارن اصلا خیلی جالبه. تجربه میگه خیلی اونا خیلی مهربونن، خیلی دوست داشتنی ان، از دل یک مادر پرتجربه بعضی وقتا میان نصیحت هم میکنن، مثلا کامنت میذارن، اونم خیلی جالبن. درس زندگی بهت آره حتی بعضیاشونو بیرونم دیدم. یعنی اتفاقی دیدی؟ آره مثلا یا من خیلی از بچه‌ها رو بیرون نه مثلا اتفاقی بیرون دیدم، تعجب میکنم مثلا یه خانم 60 ساله میاد پیش من و مثلا میگه من ولاگ هفته پیش تو دیدم اینجا رفته بودی، جالب. حالا کجاییم؟ تو آسانسور مطب دکتر. خیلی جذابه. آره بابا ارتباطم با فالوورای من خیلی جذابه. چقدر جالب. هیچ وقت فکر نمی‌کردم مثلا یه خانم 60 ساله زیادم تو خارجم خیلی، یعنی خارجیای 50 تا 60 سالم هم خیلی هستن. خیلی اونا جزئیاتشون هم شیر میکنن. سلام من دندون پزشکم، آمریکا زندگی میکنم. بعد برای من مثلا بعضیشون تو دایرکت عکس میفرستن، امروز من رفتم پیاده روی، بعد مثلا میبینم بچه خونه‌ای، چه خفن، چه آدم موفقی منو دنبال میکنه، چقدر جالب. یکیشون مثلا میگه آره من ورزش میکنم، TRX میرم، نمیدونم همیشه برای من مینویسه ایول من کیف میکنم جوونایی مثل شما هستن. آره اون قشر خیلی جالبه. مردم هستن مردای 50-60 هم هستن، مثلا بابان خودشون. یا خیلی از فالوورای من میگن ما ولاگای تو رو با مامان بابام میشینیم میبینیم، یا با مامانم میشینیم میبینیم.
برای من خیلی جالب بود. 60 ساله جدی میگم، آره چون اصلا خیلی تجربه فوق‌العاده‌ایه به نظرم. تفاوت نسلیه، تفاوت ابزاره، یعنی این چیزا خیلی جالبه. چی داره بهت میده؟ اول از همه خب کاریه که ازش لذت میبرم. خب همه ما یه شغلی داریم دیگه. این کاریه که روز بلند میشم سرگرمم میکنه. بعد بهم اعتماد به نفس میده. چون تو واقعا اونقدر تایید بگیری هر روز، هی بگن دوست داشتنی هستی، چقدر ولاگات قشنگه، چقدر خوشگلی. مثلا واقعا من هیچ وقت قدیما اینقدر مثلا در حالت روزمره تعریف نمیشینم راجع به خوشگلی. مثلا خودم آدم خوشگلی نمیدیدم. تو این 4 سال الان یه مقدار احساس زیبایی خودم میکنم که بابا پس اینقدر میگن خوشگلی. تیپ میزنی متوجه میشن، مثلا او امروز آرایش کردی چقدر بهت میاد. اصلا ایناش خیلی باحال. چقدر جالبه. به چه چیزایی داری اشاره کنی؟ برام واقعا جالبه. بعد خب من هیچ وقت از اون آدمایی نبودم که مثلا تا قبل یوتیوب خیلی مطمئن، مثلا تو فکر کن توی یه سری رشته‌ای بری، توی دانشگاهی بری، مطمئنی که آقا من قراره مثلا درآمد خوبی داشته باشم، آدم موفقی بشم. من اینو نداشتم تا مثلا 24 سالگی. بعد یوتیوب خب این بهم داد و خب بهم رفاه خوبی داد دیگه، و همینم دوباره بهم اعتماد به نفس داد. چون آره سمت استقلال مالی رفتی. آره استقلال مالیه اصلا نمیدونم، این که کاریه که دوست دارم با استقلال مالی برابرن، یعنی هر دوتاشون به یک اندازه بهم کیف. من یه سوالی ازت میپرسم، اگه هیچ درآمدی ازش نداشته باشی حاضری باز ادامه بدی؟ من یوتیوب مثلا شاید ماهی 1-2 تا ویدیو، یعنی تو وقت خالیام آره ادامه میدم. میگم چون برای من مثل خاطره نوشتنه. من مثلا کلا بچه بودم همیشه تو اتاقم داشتم جلوی آینه مثلا کنسرت میذاشتم. مثلا چون موقع خیلی هنوزم خوانندگی دوست دارم ولی هیچ استعدادی در موسیقی ندارم، برای همین هیچ وقت در موردش روی پردازی نمی‌کنم. ولی اون موقع مثلا همیشه یک آدم‌های خیالی بودن که من داشتم باهاشون ارتباط می‌گرفتم و این همیشه هست. بچه کوچیکه هم بودی دیگه اگه آره. نکنه. خواهرم نداشتی؟ نه یه برادر داشتم که بزرگتر بود. آره. بعد مثلا مامانم هم شاغل بود. من کلا بچه تنهایی بودم از این نظر. خیلی اونجوری حالت مستقل. الان چی؟ الان با توجه به اینکه با یک سری آدم‌ها بدون اینکه ارتباط فیزیکی داشته باشی دیالوگ برقرار میکنی، بهت بازخورد میدن، جزئیات زندگیتون الان که هنوزم اصلاً احساس تنها تنهایی نیستم. میکنی؟ نه اتفاقا هر بار میام تهران میفهمم که بابا من چقدر آدم تنهایی نیستم. یعنی من میتونم مثلا 1 ماه هر روز با یه نفر برم تهران، تازه یه فالوور معمولی نیستا، یعنی مثلا یکی که میشناسم باهاش ارتباطی داشتم. یعنی خیلی باعث شدش که دایره ارتباطم خیلی بیشتر شده. کلی رفیق دارم ولی خب مثلا دایره دوستای صمیمی محدودن. من کلا از 2-3 تا دوست صمیمی دارم که تو هر حالی مثلا دوست دارم باهاشون وقت بگذرونم. محدودتر شد یا محدود بود از اول؟ نه از اول محدود بود. داره دیگه چه چیزایی به دست آوردی تو این فعالیت؟ در مورد ماجرای مالی و اون استقلاله رو درآمد داشتن گفتی، آره در مورد احساس تنهایی گفتی، در مورد اینکه مخاطبو با خودت درگیر کردی، حس خوبی که حس ازشون پذیرش، میگیرم، اعتماد به نفس، آره. عزت نفس، احساس زیبا بودنه. دیگه چه چیزایی به دست و آوردی؟ پرسونال برند، یعنی ارزشمندترین چیزی که تا الان یوتیوب بهم داده پرسونال برندمه. بخوام یه کاری بکنم آدم‌ها به نسبت اون پرسونال برندی که دارم به من اعتماد بیشتری میکنن. مخاطبو دارم نمیگم و تو همکاری ها. الان اگه من از یکی بخوام که بر من یه کاری بکنه، به من مثلا راحت چه میدونم مشاوره بده، با من همکاری بکنه، با من راه بیاد، با من اصلا حاضر باشه که کار بکنه. یعنی تو مباحث کاری حتی آره. برای تو اعتبار داره میاره؟ آره. خب من الان یه ارتباطاتی دارم، یه نتورکی ساختم به واسطه پیجم که خب ممکن بود اگه من این پیجو نداشتم این نتورک به وجود نمی اومد. به طور مثال چه میدونم یکی مدیر عامل یه شرکت سوشال مدیا منیجریه، یکی خودش یه بیزنس موفق داره. اینا همه این آدم‌ها به واسطه اون پرسونال برند من با من در ارتباطن. اینا همه سرمایه‌ان دیگه. من یه روزی اگه تو یکی از این حوزه‌ها یه کاری نیاز داشته باشم، یه آدمی رو دارم که برم پیشش و بتونم مثلا راحت باهاش کار بکنم. شاید اگر من این پیجو نتورک صرفا ولی اعتبار نمیاره این لزوما. به نظر من یه سوالی دارم. الان اون کسی که چه میدونم اون نداره، من دارم. خب آره ببین اونم فن بیس داره. نه ولی اون مثلا اگه بخواد چه میدونم بگه که ببین من میخوام الان یه محصولی تولید کنم، خب میخوام اصلا برم یه بیزنس جدید شروع کنم، محصولی تولید کنم، تو با من همراه میشی یا مثلا با من کار میکنی، اصلا میای با من جلسه، من 2 ساعت با تو حرف بزنم ببینم وارد این بیزنس شم یا نه. خب اون آدم احساس میکنم به من، یعنی دیدم دیگه تو تجربه دیدم
اومده با من صحبت کرده، برای من وقت گذاشته، خودش حتی یه پیشنهاد همکاری داده. اینا به واسطه این پرسونال برندیه که من ساختم که فکر می‌کنم همش هم فقط یوتیوب نیستا. اون جوری که من اون برندمو چیدم دیگه. خب به هر حال برند تو مگه چجوری چیدی؟ خب من مثلا فکر می‌کنم دانشگاه تهران، دویدن، لایف استایل سالم، این 2-3 تا چیز خیلی رو برند من تاثیر گذاشتن. یعنی من اگه فقط یه ولاگ روزمره میگرفتم فرق میکرد با اینکه مثلا حالا الان این کارا رو کردم و دارم ولاگ روزمره میگیرم. خب خیلی از بچه‌ها مثلا مدرسه رو ول میکنن، مثلا دانشگاه نمیرن و ولاگ میرن تو فاز ولاگ گذاشتن و اینها. اون که دیگه داره فقط سرگرمی کار میکنه، اون آره شاید بحثش جدا باشه. هرچند اونم آدمای خودش رو جذب میکنه دیگه. نمیکنه؟ یعنی آدمایی که اون سبکی میپسندن. من نمیدونم که مثلا دیدن این که روزمره تو اینطوریه، بعد میای تعریف میکنی ارشدم این اتفاق افتاد، پذیرشم اینطوری شد. از دید مخاطب اونوریه، یعنی من مثلا یه مجموعه دارم، یه سازمانی رو دارم، آیا میاد صرفا احساس خاصی رو در مورد تو در من ایجاد میکنه؟ خب همونو تو یه CV مثلا بفرستی. ببین نیاز نیست. مثلا مگه الان من اینجام، شما همه ولاگای من دیدین؟ همه رو ندیدم. خب دیگه ولی من اینجام. چون که شما ولاگای من دیدین، مثلا ببخشید صفحه من دیدین، بعد کامنت ها رو دیدین، آدم ها رو دیدین این آدم صرفاً فقط 300,000 تا فالوور نیست، این 300,000 تا فالوور از این جنسه، یه قشر مثلا 20 ساله‌ای که این سبک زندگی رو دوست دارن. کسی میاد منو دنبال میکنه که خودش خب همین. من بیشتر از این که بخوام این چیزا برام اهمیت داشته باشه، مسیره برای من جذابه. آره اونم هست دیگه. چون ویدیو اولت قبل اینکه دورو شروع کنی تو ماشین بود و یه ذره توپل‌تر بودی و این داستانا دیگه. من فکر کنم اولین ویدیوهایی که از تو دیدم مال اون بازه زمانیه. یعنی قشنگ هی میومدش ریکامند به من میکرد و میدیدم، یهویی میرفتم مثلا 6 ماه بعد دوباره یه ویدیو جدید ازت میدیدم، یه اتفاق دیگه ای میافتاد. برای همین توی دیالوگی هم که با هم داشتیم اگه دقت کنی، من ویدیوهایی که روی یوتیوب خیلی معروف شده رو توی مسیرهای مختلف تو قشنگ تو ذهنم دارم. و این مدلی نبوده که بیام دائم دنبال کنم، ولی صرفاً داشته به من نشون میداده که ببین مخاطبی که تو داری، اطرافیانی که داری، این ویدیو رو دارن تماشا میکنن. برای همینم میومده تو فید من. آره و شما میدیدمش. آره این ادامه دار بودنه، این مرتب تکرار شدنه، 1000 تا اتفاق افتاده باعث نشده که استمرار از بین بره. نشون دهنده اینه که طرف مقابل یک جدیتی داره. ولی من از زاویه کسی که توی این فضا داره کار میکنه، 21 سال کار خلاقه داره انجام میده، سالهاست داره کار تجاری انجام میده، اینو دارم میبینم و بررسی میکنم. نمیدونم مخاطب دائمی هم این چیزا اصلا براش اهمیت داره یا نه، استمرار تو برای مخاطب عادی تو اهمیت داره یا نداره. به نظر خودت اصلا اهمیت داره برای مخاطب استمرار تولید کننده محتوا؟ آخه ما اصلا داشتیم راجع به مخاطب عادی صحبت نمی‌کردیم. من گفتم بهم یه نتورک خوبی داده، خب اون نتورک اینو میشناسه، تشخیص میده دیگه، اون نتورکی که من نیاز دارم. خب ولی مخاطب عادی هم فکر میکنم استمرار برای اون مخاطبی که واقعا مثلا همه ولاگامو دیدن. چون من یه سری چیز دارم که ولاگامو چند بار میبینن. یعنی یه سری‌ها میگن مثلا پیام میدن من نشستم از اول دارم دوباره ولاگاتو میبینم. مثلا چجوری مثلا سریال دوباره میشینه. آره دوباره میشینی میبینم میبینن. خب اونا ارتباطه یه چیز عمیق‌تر دیگه‌ایه. یعنی صرفا فقط سرگرمی و این داستان هم نیست. تو بخوای سرگرم بشی 1000 تا گزینه دیگه ای داری. لابد یک چیز دیگه ای هم افزون بر اون سرگرمیه داره که حاضری بری 2 باره و 3 باره و چند باره اونو تجربه کنی. ببین یوتیوب به آدمای مختلف رو آفر میده. بله. تو دیگه یه نفر رو چسبیدی بهش، مثلا باش حال کردی، خب بقیه ویدیوهاش هم میبینی دیگه. من مثلا خودم یوتیوبر خارجی خیلی داریم که من هر کدوم 4-5 تا ولاگشون رو دیدم، بعضیشون رو ول کردم. ولی مثلا یه خانم به اسم اما چمبرلین که این خیلی معروفه به خصوص توی سبک ویدیوهای ما. این آدم الان دیگه خیلی بزرگا، مثلا کارتیر و لویی ویتان چیزشن، مثلا پارتنرهای تجاریشن. آفرین. خودش شرکت قهوه داره و اصلا یه چیزی خیلی متگلا دعوت میشه. خب من این آدمو میبینم چون اصلا از اون اول همه ویدیوهاشو دیدم و باهاش حس خیلی خوبی دارم و این آدم اینقدر با دوربین راحته. یعنی تو کاملا فکر می‌کنی که تو خونشی. و حالا اوایل مثلا از یه اتاق کوچیک بوده،
ولی الان رسیده به یه خونه‌ای توی مثلا بیورلی هیلز چند هزار متره و تو هیچ ریلیت کردنی با اون آدم نداری، یا نه درآمد اونو داری، نه موقعیتشو داری، نه تو آمریکا به دنیا آمدی، ولی اصلا میبینی که چون باش ریلیت میکنی، چون مسیره رو از اول باهاش داشتی میدیدی، برای جذابه. شاید همین که اون آدم خیلی باهات راحته. نمیدونم حالا ببینیم ویدیوهاشو، عذر میخوام، ولی این آدم تو ویدیوهاش آروغ میزنه چون میگه من مشکل معده دارم و اینقدر راحته، یعنی این کات و اینا رو نمیزنه. برای یه سری ممکنه زننده باشه ولی 10 میلیون نفر ولاگشو میبینن، برای اونها زننده نیست. اگه زننده بود که جالبه. آره کلا این دنیا سایلنس ولاگ هم میبینی؟ چی؟ سایلنس ولاگ. نه اصلا نه. آها نه. اصلا این ژانر رو دوست داری یا نه؟ باحاله. بعضی وقتا مثلا بیاد برام مثلا ریکامند بشه یکی دو تا اونجوری دیدم، ولی دنبال کنم نه. چون من یکی از ژانرهای محبوبمه. نه من دوست دارم آدم حرف بزنه. خب اونم داره حرف میزنه با زیرنویس و با متنی که روی تصویر داره میذاره، با تو حرف میزنه، ولی جنس تصویربرداری‌ها چون باید تو جذابیت بصری ایجاد کنی وقتی که نشستی جلوی دوربین صحبت میکنی دیگه، میری سمت این که مثلا تصاویر سینماتیک بگیری، میری سمت این که از دریچه نگاه آرتیستیک خودت همه چیز رو به تصویر بکشی. خروجیه یک جنس شاعرانه خیلی جذاب هنری داره. آره من یه بار یه دونه از این ولاگو درست کردم. برو ببین تو آسیای شرقی اصلا داره قوقا میکنه این سبک ویدیوها و روزمرگی‌های جالبی ها. یعنی تو میبینی مثلا مادری که بچه داره، پت داره میاد روزمره خودش رو، ارتباطش با بچه ها رو همه رو به تصویر میکشه. بعد توی مثلا امریکای شمالی چند تا یوتیوبر خوب داریم که این کار رو دارن انجام میدن. سبک خیلی جالبیه اونم برای من. آره من یکی از دوستام اونم خیلی دوست داره یوتیوب شروع کنه، بعد اخیراً یه دونه از اینجور ولاگو درست کرده بود. من می‌خواستم مثلا ببینم چه جوریه و اینا، بعد حد زدم که پس احتمالاً این سبک دوباره شاید داره چیز میشه، ترند شده که این دوستم رو، چون اونم خیلی یوتیوب میبینه. آره اونو دیدم جالب بود، مثلا زیرنویس میذاره، یه حس خوبی میده، ولی باز تو اون ارتباطی که میتونی تو صحبت کردن با یه نفر رو بگیری، من فکر میکنم که با سایلنت ولاگ، یعنی شاید سایلنت ولاگ بتونه یه بخشی از ویدیوها باشه، ولی همش اگر باشه من شاید نتونم با اون کریئتور ارتباط برقرار کنم. بستگی داره که تو چجوری بهش نگاه میکنی دیگه. من یه دوستی رو دارم که سایلنت ولاگ میساخت به خاطر اینکه بعد از اتفاق 1401 دیگه اصلا اون 6 ماه 7 ماه که پاوز خوردش به بچه‌هایی که داشتن تولید محتوا انجام میدادن دیگه برنگشت به این بازی. ویدیو دومی که گذاشت 200 خورده هزار تا بازدید گرفت و تمام مخاطبش مخاطب غیر ایرانی بود، چون سایلنت ولاگ بود دیگه. آره اتفاقا خیلی نکته جالبی هم فکر کنم 2 هفته پیش بود 2 تا یوتیوبره که کالین و سمیر 2 هفته پیش با مستر بیست و مارک زاکربرگ نشستن صحبت کردن. بریم ببینم. 100% ببین. و مستر بیست اومد شروع کردش به زاکربرگ توضیح دادن که الگوریتم تو رو من فهمیدم، این مدلیه، برای همین این کار رو دارم انجام میدم، روی اینستاگرام و روی فیسبوک این کار رو دارم انجام میدم به خاطر اینکه وایرال بشم و مخاطب جهانی به دست بیارم. و یک نکته عجیب غریبی رو اشاره کرد، گفتش من فهمیدم الگوریتمای شما میاد زبان کسی که داره توی ویدیو صحبت میکنه رو دیتکت میکنه و بر اساس اون زبان شروع میکنه به مخاطبا پیشنهادش دادن. من دیگه دارم محتواهای بی کلام تولید میکنم، چرا باید بیام فرصت این رو از خودم بگیرم که 80% جمعیت زمین که غیر از زبان انگلیسی صحبت میکنن منو نبینن. یعنی سایلنت ولاگ داره به تو فرصت این رو میده هر آدمی با هر بک‌گراندی با هر زبانی بتونه با تو ارتباط برقرار کنه. اینطوری بهش نگاه کن. یکی از خوبیایی هم که کلا تو یوتیوب با زبان انگلیسی تو یه لول دیگه ای اصلا رشد می‌کنی. خب همینه که به هر حال زبان انگلیسی زبان دوم خیلی از آدمای روی کره زمین هست. و اصلا خیلی‌ها میان چون تو به کمک یوتیوب میتونی پاز بزنی، مثلا شاید توی تلویزیونی امکان نداشته باشی، پاز میزنی، اگه چیزی نفهمیدی میری سرچ میکنی، بعد زیرنویس رو روشن میکنی. مثلا خودم خیلی از تمرینات زبانم و اینکه زبانم بهتر شد و مدیون همین دیدن ولاگام، تو چون یه سری استعاره‌های روزمره اون آدما که واقعا دارن استفاده میکنن و میشنوی و آره اینش میتونه جالب باشه واقعا.
که آدم سایلنت، یعنی تو ایران الان میتونه فرصت خوبی باشه، به خصوص بچه‌هایی که این چیز دید خلاقانه رو دارن، استعداد عکاسی و فیلم برداری دارن. من مثلا دارم ولی استعدادم کمه. یعنی میدونی چون بک‌گراندت نبوده دیگه، بک‌گراندت مثلا چه می‌دونم ویدیوگرافی که نبوده. ویدیوگرافی صبر و حوصله میخواد. من یه آدمیم که خیلی این صبرم کمه، یعنی نمیتونم سریع دیگه مثلا با حرفم بزنم. یعنی مثلا نمیتونم روی ویدیویی 2 هفته. یه حرفی زدی برای من خیلی جالب بود. برگشتی گفتی که ببین تو ارتباط حضوریه من یه حرفی میزنم، بعد طرف مقابلم میخواد برگرده یه چیز دیگه ایو بگه، ممکنه اصلا از اون فضای حرفی که من میخوام بزنم دور شه، موضوع عوض شه. متوجه شدم حرف من زدن، حرف خودت زدن برات مهمتره. آره دقیقاً. شده میپرم تو حرف مردم، اصلا خوب نیست. نه میدونی مثلا من بارها شده حوصله نداشتم پای دوربینمو باز کنم، روی پای کوچیکه بوده مثلا، بعد میگم نه من باید همین الان حرفو بگم چون این حسمه، بعد مثلا اون پایه رو کجکوله گوشم رو 4 تا کتاب اینا، بابا مثلا پایه داری اینور، ولی نمیتونم، باید سریع اونو بگم، اون برون ریزیه رو بکنم. حوصله این که برام ستاپ بکنم. من فکر میکنم مثلا همینم هست که باعث میشه که من ارتباط عمیقه رو با فالوورم بگیرم، چون واقعا همون لحظه باید گرفته بشه. و الان ولی خب یوتیوب و ولاگا خیلی رفته به سمت اینکه خیلی شیک و پیک‌تر و قشنگ‌تر بشه. بعد برای اینکه تو هم بیای مثلا کیپ اپ کنی، یعنی باهاشون بالا بمونی، باید این کارو بکنی. برای من یکم سخت‌تر شده. من یه دوستی دارم که این از اول ولاگای من می‌بینه، الان دیگه دوستمه. و چند روز پیشش با هم دیگه صحبت می‌کردیم، میگم من چند وقت پیش می‌خواستم برم سفر، نشستم چند تا ولاگ قدیمی سفر تو دیدم. چقدر اون موقع همینجوری راحت ویدیو می‌گرفتی، یعنی بعضی وقت دوربینم تار بود می‌گرفتم، یه جا گذاشته بودم می‌گرفتم. الان خیلی با کیفیت تر شده، ولی اونم یه حالا هوای دیگه ای داشت. یعنی مخاطب میفهمه که تو الان زمان گذاشتی، خودتو خوشگل کردی، پایه گذاشتی، نور رو تنظیم کردی و ممکنه دیگه باهات ارتباط برقرار نکنه. و این اخیراً این بالانس بودنش کم میکنه. من یه حرفی رو اولین بار بگم خیلی بر من راحت تره. بارها شده یه سری خب ویدیوها من دارم میشینم راجع به تجربه‌ام صحبت میکنم، یعنی ویدیوهای غیر ولاگم دارم. بعد مثلا 1 دقیقه اولش رو 10 دقیقه طول کشیده گفتم، هی توپق زدم، بعد در نهایت هم اومدم مثلا نیم ساعت ضبط شده، اومدم از بیرون، مثلا از ضبط بیرون، بر خودم اصلا از اون ویدیو خوشم نیومده، گفتم تو ذهنم من داشتم یه جوری دیگه میگفتم، ولی چون نوت برداری کردم، بعد حواسم به این بوده، بعد برنامه ریختم دوشنبه این ویدیو رو بساز، و اینکه شنبه مثلا یه عالمه حرف زیر دوش حموم تو ذهنم رسیده بود، اگه بعد حموم مینشستم میگرفتم اون ویدیو خیلی بهتر میشد به نظر من آوتکامش. ولی برنامه‌ریزی کردم دوشنبه روز ضبطته، اصلا دوشنبه حس حرف زدنم نمیاد، بعد ولی زدم و مثلا خودم از اون تجربه لذت نبردم. این تصویر واقعی، تجربه واقعیه خودش یک جنس دیگه ای میشه. آره. تا اینکه برنامه‌ریزی و دقیق و ستاپ بچینی و نمیدونم نورم فلان باشه و قابم خیلی ترتمیز و مرتب باشه. الان که محدودیت دارم تو پوشش، هر اتفاقی همون لحظه بیفته، قبل اینکه برم دوربینو در بیارم باید برم یه هودی بپوشم، یه کلاهی بذارم، حسه میره تا اون ویدیو، تا اون چیز بیاد. یا مثلا بر همین دوست دارم تنها باشم تو خونه، چون بعضی وقتا مثلا اون حرفه میاد، اون ویدیو رو باید بگیرم، اون کارا رو باید بکنم، ولی مثلا بیرون مامانم داره کار میکنه، سر و صدا میاد یا میاد منو اینتراپت میکنه. مثلا چند وقت پیش باشم به فکر کردم من اگر ازدواج کنم با یکی زندگی کنم چجوری باید ویدیو بسازم، من خیلی اون تنهاییمو نیاز دارم. تنها هم نیستی دائم داری با دوربین. نه اون تنهایی. ببین من بعضی وقتا یه سری ویدیوها که به خصوص میخوام یه سری حرفایی بزنم که مثلا تو متانایا که پادکستمه که دیگه خیلی دلی حرف میزدم، من خجالت میکشم یکی اون بیرون بشنوه. مثلا خجالتش از جنس خجالتی که تو کودکی داشتی، مثلا مامان منو نگاه نکن، مثلا من میخوام این کارو بکنم. برای همین دوست دارم همه برم بیرون نشنون، که فکر کن یعنی من حاضرم جلوی دوربین برای خدا چه میدونه آلردی 20,000 نفر اگر وایرال شه، مثلا 100,000 نفر دارم حرف میزنم، ولی دلم نمیخواد اون موقعی دارم حرف میزنم یکی اون بیرون بشنوه، اون لحظه دوست ندارم بشنوه. یعنی من اینقدر با دوربین راحتم که اونجوری با بیرون راحت‌تر نیستم. مثلا با دوستام و اینا هم میرم یا سفر با جایی میرم خیلی سخت‌تر ولاگ میگیرم تا اینکه تنها میرم. مثلا تنها با خودمم و اون. چه بازخوردایی از اطرافیانت گرفتی؟ سفر داری میری با دوستات؟ مثلا 13 به در که رفتید بیرون؟ آره. اذیت نمی‌شدن؟ نه. یه سری عجیب غریبی براشون معذب میشن، اهمیت نمیدن، اصلا یه نگاهی دارن که احساس میکنم توش میگن این دیوونه چی میگه. ولی یه سریام که دوست دارن مثلا ویدیوامو میبینن، خودشون اهل یوتیوب دیدنن، میدونن این روند و سبک چجوریه، میان
درگیر خانواده میشن. چی؟ خانواده معذب نمیشن؟ نه خانواده من مثلا بابام شاید که معذب بشه ولی مامانم خیلی اوکیه. عادت کردن یا از اول اوکی بودن؟ فکر کنم عادت کردن. اصلا نمیدونم چی شد که خانواده من قاطی شدن. یعنی اوایل اصلا نبودن، فقط خودم بودم. آره بعد که دیگه ارشدم تمام شده تصمیم گرفتم بیام با خانواده زندگی کنم و اینا دوباره برگردم، یعنی دیگه اجتناب ناپذیر بود حضورشون، چون زندگی من با خانواده درگیر بود. من سفر با خانواده میرفتم، آخر هفته ها با خانواده بودم و خب نمیتونستم اون قسمت ها رو نذارم. بعد دیگه خود به خود اومدن دیگه تو ویدیوها. بعد الان این مامانم از من شخصیتم پیدا کردن دیگه. آره من یادم مثلا یه مجموعه ویدئویی داشتید سفر خانوادگی رفته بودید، همه درگیر بودن، جزئیات اتفاقاتی که داشت میافتاد و داشتی نشون میدادی. آره الان رفتیم فلان کارو کردیم، نظرشون رو میپرسیدی، فلان چیزو خوردی چجوری بود به نظر؟ آره اون دبی رو میگین؟ یه دونه دبی نه دبی نبود، آذربایجان یا ترکیه بود. اون ترابزون. آره ترابزون هم که با مامان بابام بودم، باز اونجا اونها تازه داشتن آره وارد میشدن، ولی دیگه اخیراً خیلی بودن. مثلا من یه ولاگ دارم، اینقدر من اون ویدیو رو دوست دارم و من و خانواده‌ام همینجوری حوصله‌مون سر رفته بود و نشستیم اسپامیل بازی کردیم و من 30 دقیقه از اسپامیلمون فیلم گرفتم با 2 تا دوربین مختلف و اصلا هیچ ستاپی هم نداشتیم. یعنی همون لحظه گفتم بچه‌ها این داره خیلی باحال میشه، بذارید من ویدیو بگیرم. اینا لباس عوض کردیم، نه داداشم بیجامه پوشیده. آریو مثلا یه لباس کره کثیفی که غذا شریقه همینجوری داره میچرخه بازی میکنه میدوه اون وسط. بعد اون ویدیو نمیدونم حالا شاید تامنیلش و ایناش یا مثلا شاید موضوع برای خیلی جالب نباشه که اسفامیل بازی کردن یه خانواده، ولی اون دسته از فالوورام که دیدن بیشترین کامنت و فیدبک که چقدر این باحال بود، چقدر خنده‌دار بود، ما باهاتون خندیدیم، چه حس خوبی داشت و اینا. جالبه. چی از دست دادی؟ یه مقدار خب حریم خصوصی. دیگه چی از دست دادم؟ وای هیت کامنت هم خیلی، اصلا کلا این که تو راجع به هر چیز جزئیات زندگی نظر ببینی کامنت بگیری خیلی تاثیر داره. مخاطب ثابت که هیت نمیده. نه ولی مخاطب ثابت هم بعضی وقتا یه سری چیزایی میگه اتفاقا چون خیلی مخاطب ثابته، مثلا میگه من 3 سال دارم ویدیو تو رو میبینم و اینو این به نظرم این و اون انتقاده نظر میده یا انتقاد میکنه؟ نظر میدن، انتقاد میکنن و یه سری آدما میگن انتقاد اصول داره دیگه. یعنی تفکر نقادانه رو اگه بخوای یه چک لیست براش درست کنی 10 تا مرحله باید قبل اینکه بخوای بیای نظر خودت رو به عنوان نقد به طرف مقابل بگی تیکاشو زده باشی. ولی این که صرفا بیاد نظر بده، به نظر من اگه این کارو میکردی بهتر بود، تو میتونی اینطوری بگی که انتقاد نی، این نظر شخصیشو داره میگه، همونطور که برات مهم نیستش دوستت چه نظری داره. آخه هست نمیشه اصلا مهم نباشه. مهم نباید باشه. میدونی میگم من اهمیت میدم به نظر بقیه. حتی میگم یه تراپیست بهم گفت تو خود سرزنشگری هم داری. بعد فرض کن که حالا یه نفری بیاد مثلا بگه ببین من اینو دیده بودم و اینو دیدم، به نظر من این. و خب منم انتظار ندارم از یه بچه 19 20 ساله احتمالاً اون پشت نشسته مثلا حالا انتقاد سازنده و خیلی با جزئیات بکنه. بعد داره مستقیم راجع به زندگیت صحبت میکنه. شاید مثلا الان پادکست شما یکی بیاد راجع به نور حرف بزنه، بیاد راجع به موضوع حرف بزنه، شما از این استودیو بریم بیرون حسین نصیرین و توی زندگی خودتونین، ولی طرف میاد میگه مثلا به نظر من تو نباید کانادا فقط اپلای میکردی، باید کانادا آمریکا رو هم میزدی. من نمیتونم حالا بیام بهش بگم اون زیر، چون 1000 تا کامنت نمیتونم بیام تو بنویسم عزیز جان میدونی آخه اگر آمریکا میرفتم شاید ویزام سینگل میشد، نمیتونم 4 سال برنگردم ایران و 1000 دلیل دیگه‌مو بهش توضیح بدم. ولی از ته دلم منم 100% مطمئن نیستم، یه مقدار پشیمونم از این که مثلا دکترای آمریکا نرفتم. همش میگم نکنه تنبلی کردی نرفتی دکترا بخونی آمریکا. یوتیوب چیه مثلا، این بازی‌ها چیه؟ تو باید بری درس بخونی. تو مگه ارشد دانشگاه تهران نخوندی؟ باید بری پی اچ دی بخونی. ببین دخترم تو رفته پی اچ دی خونده، نه تو تنبلی. خب بعد اون آدمم میگه، بعد تو بر خود میشینی مثلا یه روزی داونی داری فکر میکنی بابا اصلا یوتیوبت ویدیوت نگرفته، آیندهت مبهمه، بعد داری میگی به جای ویدیو ساختن اینا درسته درآمد داره، درسته یه چیزی داره، ولی آینده مهمتره. تو باید از ایران بری، نمیدونم بشینی. الان چقدر مسئولیت تصمیم گیری خودت رو به عهده گرفتی؟ یعنی چی؟ همش مسئولیتش با منه دیگه. به چه حد؟ تا خیلی دیگه. اگر تو انتخاب تیم بوده پذیرفتی که من دوست دارم فقط برای پذیرشم فلان جای تصمیم خودت گرفتی دیگه. خب مسئولیتش هم بپذیر. همه آدم‌ها یه شکی دارن دیگه. آره یه شکی، من این شکی. نظر نطفه‌شو تو دلت بکارن دیگه. آره دیگه. خب ببین ولی این یه پروسه است. یعنی من مثلا این کامنت رو میگیرم، اسکرین شات میگیرم، میفرستم برای دوست پسرم.
و ببینین چی گفت، من اصلا اشتباه کردم یه دور مثلا. بعد اون 1 ساعت باید من یادآوری کنه عزیزم دلیل داشت که تو این کارو کرد. آها خب خیلی ممنون خدا خوب شدم. و خب تو تقریبا هر هفته داری این همچین تجربه میکنی. چک نکن. بعد فکر کن مثلا هفته پیش وسط عید مثلا یهو اینستاگرام باز میکنی میبینی ویدیو تو یوتیوب، تو اینستاگرام آلردی 500,000 نفر اومدن، یه آدمی که مثلا میاد بلاگرا رو مسخره میکنه تو رو مسخره کرده و اون زیر هزاران نفر دارن ببخشید هر چی از دهنشون در میاد بهت میگن. چیو مسخره کرده بود؟ یه بلاگ دبی داریم ما که من تمام جزئیاتشو گفتم. بعد خب اصلا کلا تو مال کی بوده؟ جدید بوده؟ یعنی یه کانتنت داغ یا طرف اومده؟ نه چند ماه بعد چون رفته بود دبی می‌خواست یه محتوایی از اونجا در بیاره، دیده بود ویدیوی من قلابش خوب بوده و خوب مثلا خودش تو پیج من 1 میلیون ویو خورده، اونو برداشته و مثلا گفته اینا ندید پدیدن و اینا. تو سبک کنه میشناسی آقا، مثلا هر یوتیوبری هر هتلی میره، من همون دختره رو میبینم تو نیویورک هتل میره، از آینه حمومش تا حلش تا مینی بار هتلشو میذاره. اصلا من برای همین فالوش میکنم، چون میبینم اما چمبرلی مثلا رفته میامی نشسته داره بادوم زمینیای اونو میخوره و دونه دونه تست میکنه. تست مثلا مینی بار چی، آیا اما چمبرلی ندید پدیده مینی بار رو همه جا دیگه همونو دارن، مثلا اون چیزاشو خیلی هم چیز خاصی نیست، مثلا همون مارک چیتوز میتوزشونه، یعنی مثلا چیز لاکچری داره نمیخوره، داره چیز معمولی تست میکنه. بابا طرف میخواد بیاد تو تجربه زندگیش تو مخاطبو شریک کنه دیگه. آره من حتما اگه این همه محتوا که هست او بیاین در مثلا هتلی که در اتاقتو باز میکنی میپری تو استخر. نه خب من یه هتل 4 ستاره 5 ستاره معمولی رفتم که همه آدم‌ها 90% آدم‌ها اونجوری میرن دبی و من اونو دارم میذارم به خاطر اینکه من هفته پیشش هم مثلا از یک دویدن عادیم در رشت گذاشتم، من دیلی ام، ولی خیلی اینو درک نمیکنن و میگم وای مردم چقدر بدبخت شدن، از حله مثلا حمومشون عکس میذارن و تو مثلا نمیتونی به همه اینا بیای توضیح بدی و یه خشمی درونت شکل میگیره که خب تا چند روز اثرش میمونه دیگه. من چند روز مثلا اعصابم خورد بود، خیلی ناراحت بودم. بعد دیگه فالوورام اومدن قشنگ دهنشو سرویس کردن، مثلا ایول. بعد همه میمدن، حالا یه عالمه آدم میمدن از رفتار فالوورام دمت گرم بزن، عجب کامیونیتی ساختی، ببین چه جوری دارن ازت تعریف میکنن، ببین چه جوری دارن ازت دفاع میکنن. این بالا پایین شدن ها گفتین چیه منفیش چی بوده، اینا هست. انتخاب خودته دیگه. آره دیگه باید پاش بشینم. ما خودمون رو در تیررس هم داریم قرار میدیم دیگه. وقتی هزاران نفر، صدها هزار نفر از همه جای دنیا تو رو دارن میبینن، تو نمیه بگی نه شماها من رو نبینید. محتوا تو گذاشتی، هر کسی ممکنه ببینه دیگه. کلاً اون کسایی که از کارهای دیگران دارن توجه میگیرن و خیلی اصلا بهشون توجه نکن. میدونی منظورم چیه؟ تو داری یک محتوایی تولید میکنی، یک نفر دیگه به عنوان منتقد، ولی نه از نظر نقادانه، به عنوان کسی که داره صرفا ریاکشن نشون میده به اون محتوایی که تو تولید میکنی، داره محتوا تولید میکنه، هیچ ارزش افزوده‌ای نداره. آره داره از دسترنج یکی دیگه استفاده میکنه، اصلا جدیش نگیر. آره اون آدمو که اصلا اینقدر اجزای نقد کرده بود که اصلا خودش کوچیک شده بود، رو زمین غلط زده بود برای اینکه من مسخره کنه وسط دبی. خب خیلی زایسی که بیرون فکر کنی یه آدمی دوربین دستشه و داره رو زمین غلط میزنه. خب این هیچی، ولی بچه سالو؟ نه بابا آدم بزرگ. آها بعد جالبش این بود، خب این آدم بلاگره و چون آدما اسم اون پیجم جوری یه چیزی که ضد بلاگرن و اونم میگفتن ما این بلاگرا، این مردم چرا این بلاگرا رو میشینن نگاه میکنن و اینا. کامنت ها اون بود و این آدمم داره از این راه پول در میاره، خودش بلاگریه که ضد بلاگرای دیگه است. استوریشو رفتم دیدم و دیدم داره یه شلوار فروشی رو معرفی میکنه، فکر کنم تو تهران پارس، و میگفت بچه‌ها شما شلوار فروشی اینجا رو که میشناسین. بعد بخوام فکر کردم که این شلوار فروشی مگه چقدر میتونه پول تبلیغ بده، پس تو پول تبلیغاتت پایینه. من جیم وست معرفی کرده بودم همون هفته، جیم وست رو همه میشناسن، نه شلوار فروشی ست آریا توی تهران پارس. و بعد حالا آدما بیا هر چی میخوام بگن بیزنس خودش نبوده؟ نه همینجوری کج کوله میذاره، اینو میذاره اونو میذاره تو استوریاشون، همینجوری تبلیغای دیمی تک استوری مسخره، نه سناریو داره همینجوری. یعنی چی تو شلوار فروشی سداریا رو که همیشه ما برای یه استوری یه روز کامل وقت میذاریم سناریو مینویسیم، چه جوری ویدیو بگیریم، چیکار بکنیم، خلاقانه باشه، هوکش چی باشه. اون آدمایی که اون خیلی هاشون اومده بودن مثلا حالا
درست نقد کرده بودن میگفتن خب برای من عجیبه چرا یه نفر باید اینجوری زندگی رو ببینه. زندگی خب تو سلیقت این نیست. من مثلا فیلم ترسناک دوست ندارم. فیلم نمیدونم جنایی خیلی دوست ندارم. مگه کسی که جنایی دوست داره میاد بگه که برای من عجیبه چرا یکی مثلا میشینه درامای نمیدونم اینجوری میبینه. هر کی سلیقه‌ها متفاوته دیگه. حالا توی سوشال مدیا هم اینا یه سری ژانرهای جدیده، یعنی شاید برای تو عجیبه که تو این رو به عنوان یک ژانر نمیپسندی. باید قبولش کنی که اینا یه سری هم سلیقه‌شون اینه دیگه. عدم آشناییه که مثلا کارداشیان ها رو از دوران ریالیتی شوشون مسخره میکردن. الان مثلا یکیشون توی اون سفر فضاییه بود رفت فضا. اینقدر اینا گندن و رشد کردن و اینا. اگه از اون اول اگه تو درک نمی‌کردی اینا هم استاپ می‌کردن، آیا مثلا میتونستن؟ حالا من که تاییدشون اونجوری نه، یعنی منم فنشون نیستم، سلیقه‌شون نیستم، ولی نشون میده که همچین چیزی حالا مخاطب داره. اصلا فن بودن و نبودن اهمیتی نداره. اومدن مرزای برند شخصی سازی و جابجا کردن. بعد مغز متفکرشون هم که میدونی کیه؟ کل خانوادهشون، مادرشون. آره. یه دوره‌ای توی مستر کلاس هست که مامانه داره میاد در مورد پرسونال برندینگ صحبت میکنه. برو بشین ذهنیت مادره رو ببین که چطوری داره ذهن مخاطب رو کنترل میکنه. آره. داره میگه که باید از هر فضایی که وجود داره استفاده کنی برای اینکه بتونی خودت رو به بقیه معرفی کنی. چیزی که هست اینه که تو نمیتونی هم یه آدم معمولی باشی که زندگی معمولی رو نشون بدی و مثلا به هر اون ارتباط رو با آدمات برقرار کنی و در عین حال یه آدمی باشی که اینقدر هوشمندانه مثلا راجع به مدیا کار کنی. و من بعضی وقتا بالانس این دوتا متانت رو از دست میدم. مثلا سر همین قضیه هیت و اینا خب واقعا رو من تاثیر میذاره و من دفعه بعدی که میخوام جلوی دوربین حرف بزنم استرس دارم. من 4 ساله دارم این کارو میکنم، ولی دفعه بعدی میگم الان از تهرانم بذارم. یعنی تمام اون صدای اون کامنت هایی که بهم گفتن ندید پدید، گفتم الان مثلا من این دفعه بذارم ممکنه یه نفرم بیاد بگه که شهرستانی اومدی تهران مثلا ولاگ گرفتی. مثلا همچین چیزایی میتونن بیان بنویسن. اصلا من همچین حرفی رو قبول ندارم یعنی کل اون بحث رو قبول ندارم، ولی این دوتا بالانسش برای من یکم سخته. یعنی نیستم اونجوری. چی باعث میشه اهمیت من آدم معمولی ام من. معمولی میگی من مثلا آدم فضایی ام روبرو تو نشستم. منم آدم معمولی ام. رئیس جمهورش هم آدم معمولیه. آره. یک آدم معمولیه که دامنه اختیارات و مسئولیتش با من و تو متفاوته. هممون همینی. اینطوری بهش نگاه نکن. ببین دنبال چی هستی؟ آیا توی رسیدن یا نرسیدن به اون چیزی که هدف توه تأثیر داره یا نداره؟ تأثیر نداره دیگه. تو دنبال اینی که با آدم‌ها صحبت کنی، روزمره خودت رو باشون به اشتراک بذاری. اینکه حالا یه نفر بیاد تو رو مسخره کنه یا هیت بهت بده، تأثیری تو این رفتار تو داره؟ واقعی تغییری تو روزمره تو ایجاد میکنه؟ اگر خودت جدی نگیری نمیگیره دیگه، تأثیری ایجاد نمیکنه. و یه چیزی هم هست، بارها در مورد این ما صحبت کردیم، ما هیت دادن، کامنت مسخره نوشتن خودش روشیه برای تولید محتوا، برای توجه گرفتن. آره اینو شنیده بودم که یه سری از عمد میان میگن بیاین برامون هیت بنویسین و اینا. نه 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 حتی اون مدلی نه. اون کسی که داره میاد هیت به تو میده توجه میگیره، دنبال توجه گرفتن. اصلا عجیبش این بوده توجه کردی مخصوصا تو اینستاگرام کافیه یک نفر بیاد یک موضوعیو توی کامنت بذاره، یهویی تمام کامنت های بعد خودش دهده‌ای میشه. تو ناخودآگاه میای اونو میخونی میگی آها این موضوع، بذار من یه مدل خلاقانه تر این موضوع رو بگم. طرف داره میاد مسخره میکنه، بذار من یک جور دیگه‌ای تحقیرش کنم که جذابتر باشه، تعداد لایک بیشتری بگیره. و عمدی هم هستا. تا حالا به این فکر کردی چرا تاپ کامنت یک پدیده‌ایه که 4-5 ساله ابداع شده توی شبکه‌های اجتماعی؟ از روی همین رفتار اومده دیگه. چرا؟ چون میگه اون مخاطبی هم که میاد کامنت میذاره داره تولید محتوا میکنه، من بهش جایزه بدم، بقیه لایکش کنن، افتخار کنه به خودش، این تعداد آدم شنید. برای همین اصلا توجه نداشته باش. اگر دیدی یه حدی هم برات آزاردهنده تره کامنتاتو ببند. مسئله قضاوت کردن نیست. چرا؟ چون ما ناخودآگاه
داریم دائم همه چیز و همه قضاوت کس رو می‌کنیم. قضاوت میکنیم. بحث اینه که تو از چه زاویه‌ای به خودت داری نگاه میکنی و از چه جایگاهی به طرف مقابلت داری نگاه میکنی که به خودت اجازه این رو میدی که با یک ادبیات خاصی نظر خودت رو بگی. خب تو اینو باید روش کار کنی. نه به آدما نباید بگی قضاوت نکنید، قضاوت بکنید، ولی یاد بگیرید اگر میخواید نظر خودتون رو هم بگید یک ادبیات مشخص داشته باشید، یک چک لیست مشخص داشته باشید. بس هم بیای از خودت بپرسی آیا من در حد و اندازه از دانش، تخصص، مهارت یا تجربه زیسته هستم؟ آیا من جای طرف مقابلم هستم که دارم میام بهش راهکار میدم، نقدش میکنم، مسخرش میکنم؟ این یه چیزای فرهنگیه دیگه. ما تو فرهنگمون آدم دور هم که جمع میشن تو خانواده، تو دور همیای فامیلی، ممکن 2 نفر کلشون رو بکنن تو هم، شروع کنن یکی رو روبروشون مسخره کردن. فردای مهمونی تلفن میزنن به هم، شروع میکنن پشت سر هم دیگه آره. تحقیر کردن. تو باید اینو حذف کنی. یک رفتار فرهنگی که تو جامعت هست رو بتونی تغییرش بدی. راهکارم دارم میگم خیلی راحت. اگر دیدی حتی مخاطب در یک جنسی هن که حرفشون داره آزاردهنده میشه برات، میتونی بیای توی شبکه‌های اجتماعی فیلتر بذاری، یک سری کلمات رو که دارن برات میذارن نبینی. آره. میتونی بیای کامنتاتو کلاً ببندی، میتونی بیای فرایند تعریف کنی که وقتی کامنت دارن برات میذارن کامنت ها مستقیم پست نشه، نیاز به تایید داشته باشه، بعد ادمین بگیری برای یوتیوبت. هزار تا راهکار داره. کجای زندگی تو اون کامنت ها؟ اگه جای خاصی داره براش وقت و انرژی بذار، اگر نداره نه همیشه نیست دیگه. میگم کافیه مثلا یه دوره مودت خوب نباشه، بعد مثلا صبح بیدار میشی، حالا من که هر روز صبح دارم یوتیوب استودیومو چک میکنم، همه کامنتامو میخونم، بعد مثلا بعضی وقتا یه سری چیزا، بعضی وقتا هم یه سری چیزا اینقدر تو دیوارن. مثلا اخیراً ما توی شب عید یه شیرینی رشتی درست کردیم، خیلی اصیل و رشتی بود. بعد یه چنلی هم از تو یوتیوب اسم سیاکولی که این زندگی چقدر ویدیوگرافیشو من دوست خیلی دارم. خفنن و اینا. بعد یکی من تو این ولاگت کلا کپی از سیاکولی بود. آقا ببخشید من رشت زندگی میکنم و من و مامانم حوصلمون سر رفته بود، گفتیم بیایم در شب عید سنت مادر بزرگمو به جا بیاریم و حلوای چرا رشتی؟ تو چرا رشتی؟ آخه این دیگه چه کامنتی برای من گذاشتی؟ خیلی ها منطقشون در همین حده. خیلی هم که اصلا مثلا یه چیزی شرایطو نمیدونن. حالا اون یه تیکه پارچه چیه گذاشته رو سرت؟ به قرآن فکر نکن من دوست دارم بذارم رو سرم. بذار یا نذار به تو رفت نداره. چون اصلا میدونی که ببین من چه چیزهایی رو گذروندم و این آدما نمیدونن و الان دارن منو به خاطرش بازخواستم میکنن. مثلا تو میدونی تو یک روز مثلا جای من بودی اون سال مثلا. نمیدونم. آره. بیا گذر کنیم. آره. از کامنت ها بریم سراغ بیرون. موضوع بعدی که برای من جذابه. تا کی تا کجا حاضری ادامش بدی؟ فکر کنم یوتیوب شاید مثلا کم رنگ بشه ولی فعلا تا ابد میبینمش. من یوتیوب برام مهم نی. تولید محتوا. یعنی من این داستانمو مثلا برای خودم میبینم. ولاگ روز عروسیم، ولاگ بچه دار شدنم. ولاگ روز عروسی داریم؟ آره. نه حالا اگر نه تو رو نمیگم. آره بابا فکر کنم داشته بود. مگه میشه؟ یعنی مثلا یه تو عروسیش رو دارن ولاگ میگیرن؟ نه که حالا دیگه خود جشن عروسی، ولی من مثلا تولدام همه ولاگه. بعد خب دیگه تولد که شروع میشه دیگه دوربینا میره تو، ولی کل اون پروسه تولد و نمیدونم ایناش همونش جذابه دیگه. از یه هفته قبل. آره اوکی حالا یه ذره که یه لحظه پیش خودم نه تصور می‌کردم تو دنس فلور عروسی. نه اونجوری دیگه نه، ولی خب شاید در حد مثلا یه سری صحنه‌های قابل انتشار قشنگش که مثلا شاید 1 دقیقه از اون ولاگ باشه. آره ولاگ خواستگاری، عروسی، خونه، نمیدونم خونه چیدنم، بخشی از زندگی تو مخاطب این ویدیو درست کردن دیگه. مثلا من میبینم مثلا ولاگ چه میدونم چیدمان خونه دوست دارم، بعدش یکم که مثلا روزی که ولاگ چیدمان خونه خودمو بگیرم. حالا محتوا درست کردی منتشر نکنی؟ نه شاید مثلا دوباره بگیرمش یه چیزایی. تو دفترچه خاطرات خودت رو مینویسی. قدیم حتی یه دفترچه خاطراتی بود قفل داشت، نمیدونم الانم هست یا نه. آره من در من قفل نداره. تو تولید محتوات رو داری انجام میدی، خاطرات خودت رو داری ثبت میکنی.
چه لزومی داره یکی دیگه بخونش یکی دیگه ببینش؟ نه آره خب یه سری چیزا شخصی که اصلا می‌نویسم چون اصلا نوشتن بهم خیلی کمک میکنه توی آروم شدن ذهنی و اینا. اتفاقا خیلی تمام زمانه‌ای هم که حالم بده، بعضی وقتا تو بعضی برهه‌های زندگیم یه سری ویدیو از خودم دارم، اونم نگه داشتم که خیلی حالم بد بوده، بعد من عادتم اینه میرم رانندگی میکنم، با دوربین حرف میزنم و در نهایت هم اینقدر گریه میکنم که اصلا دیگه قابل انتشار نیست و مثلا میدونم که این قابل انتشار نیست، ولی میگم نگهش میدارم، شاید مثلا یک روزی، یک جایی، یک صحنه‌ای مثلا. این که میدونی یکی از مهمترین تکنیک‌های مواجهه با خوده. واقعا یعنی آره یکی از چیزایی که مخصوصا برای کسایی که توی برون‌ریزی مشکل دارن توی فرآیند تراپی پیشنهاد میدن اینه که بیان به صورت صوتی یا ویدئویی درد و دل کنن و تو کاملا تخلیه میشی. آره این روش دفاعی من برای موقعیت‌های غمگین زندگیمه. ما مثلا یه تکنیک دیگه ای هم داریم که وقتی که از دست یک نفر خشمگین باشی، تکنیک مثلا صندلی خالیه که یک صندلی خالی روبروت میذاری، فکر میکنی اون طرف مقابل نشسته، باهاش حرف میزنی. یعنی خیلی اینا هر کدومش جنبه‌های روانشناختی داره و تاثیرگذار هم هستش. کلا یه سری افکار و اینا رو میاد میبینی مثلا بیشتر از 2-3 هفته باهاتر رو باید یه جوری بریزی بیرون، مغزو باید خالی کنی. کجا داری هدایتش میکنی؟ اگه قراره همیشگی ادامه داشته باشه، مثلا آیا برنامه‌ای داری که سال 10 به اینجا رسونده باشم این کار رو باهاش انجام داده باشم؟ خب ببینم آیا الان که تو این تولید محتوا رو به عنوان حرفه خودت داری میبینی، به عنوان شغل خودت داری میبینی، آیا به چیزی بزرگتر از این هم فکر میکنی یا نه؟ اگر بله چه چیزیه؟ کلا که من این که سوشال مدیا بشه فول تایم جابم و دیگه مثلا همش در کار اصلیم این باشه، حدود 1-2 ساله اینا تصمیمشو گرفتم. آرزوی قلبیم اینه که همین شکلی محتوا بمونه ولی چنل بزرگتر شه. یعنی محتوا دوست ندارم تغییر بدم. از اون طرف ترسی هم در من هست که خب 4 ساله داره به این شکل میرفته و به اینجا رفته، باید الان یک تغییری یا تو سیستم ادیت یا تو سیستم محتوا به وجود بیاد که یک سری مخاطب جدید بیان، یعنی یه جوری جذب بشن که بعدن این سبک براشون جالب باشه. الان فعلا چالش هم اینه، یعنی اون چیزی که دارم روش کار میکنم. اما در نهایت من همیشه دوست داشتم که یه بیزنسی داشته باشم و خب حالت منطقیش اینه که تو الان از کامیونیتیت استفاده کنی و یه بیزنسی بزنی، حالا هر چیزی. و منم اونقدر آرزوهای گنده‌ای ندارم، شاید یه آنلاین شاپی، شاید یک پلتفرمی که مثلا آموزشی باشه. این یه چیزیه که میخوام در نهایت داشته باشم، چون احساس میکنم که تو کجا میتونی یه سری چالش بر خودت بذاری. مثلا من چالش‌های توسعه فردی الان تو ذهنم همیشه هم مثلا داشتم، بیشترشون تو حوزه حالا دویدن و ورزش و اینا بوده، ولی حالا تو ذهنم یکم بیشتر اینا رو خودم درگیرش بشم. چالش‌های کتاب خوندن، چالش‌های مثلا یاد گرفتن یه سری چیزا، امتحان کردن مثلا یه سری کارا، مثلا حذف سوشال مدیا، نمیدونم تقویت تمرکز، نمیدونم چیزایی که روزمره باش درگیریم. این تا یه جا بخواد باشه. از اونجا به بعدش چی؟ فکر میکنم باید بره تو دل یه بیزنس که بعدن من دوباره اون زندگی روزمره‌ام برای مخاطبم جذاب باشه. یعنی تا الان مخاطب من چرا میدید؟ میگه که آقا متانت داره دانشگاه تهران ارشد میخونه و خب این برای ما یه هدفه، پس این الگوی ماه و ما داریم میبینیمش. تو مرحله بعدی من دوست پیش‌بینیت اینه که یا نه واقعا همین جوریه. من اصلا کلا رشدم همش سر ریاکتم به رتبه کنکورم، خوابگام، ویلاگای درسیم، اصلا چیزایی که بازخوردایی که خیلی اون دوره می‌دیدم. خوابگاه تو همون ویدئویی بودش که مجبورت کردم پاک کنی؟ آره ولی خب خریدای قبلش خیلی پرمخاطب شده بود. آره 128,000 تا ویو گرفت توی یه هفته و 5,000 تا مخاطب بهم اضافه کرد. و یه ویدیو دیگه دارم مثلا خریدای خوابگام که قبلش بود، دوباره ویدیو بعدیش که روزای اول خوابگاه. یعنی اتفاقاتی که ممکنه یک نفر قرار باشه براش پیش بیاد و ندونه با چه چیزی، با چه تجربه‌ای قرار مواجه بشه، تو داری بهش نشون میدی. الان من مثلا سال دیگه قرار کنکور بدم، برم احتمالاً خوابگاه، نمیدونم با چی قرار مواجه بشم. جذابه دیگه. دقیقاً تو انگار داری یه سریال واقعی می‌بینی و پیش بینی پذیرم نیست. آره میدونی از این سنی که یعنی 0 تا 100 یک چیزی رو نشون دادن برای مخاطب جذابه. آره اون مسیر. من اگه میخوام مثلا آفرین مسیر راه اندازی یک کسب و کار، من الان که بخوام ازدواج کنم 1 سال محتوام تامینه، میدونم یه رشدی هم میکنم به قرآن. آیا عمدن میای این کارو بکنی؟ نه دی نمیتونه، همش دست من نیست. اگه جای دوست پسرم بودم شاید. نه جدی ها، وقتی که اوج این
بلاگر لایف استایل بود. هر کنون یه بچه به دنیا میارن که محتواشون تایی. ببین بچه دار شدن، جدا شدن. آره. ببین یک سری از ایجنسی دیجیتال مارکتینگ اومدن چهره هایی که پتانسیل داشتن رو استخدام میکردن، کانالاشون رو مدیریت میکردن و اکانت های بلاگری میساختن و بهشون دیکته میکردن با توجه به اینکه اینا قرارداد بلند مدت داشتن، الان باید با فلانی ازدواج کنی، الان باید جدا بشی، الان باید دراما داشته باشید، مثلا خانواده فلان با خانواده فلان جنگ و دعوا داشته باشن. تو کره هم شنیدم خیلی اینجوری هست. بیزنس بود. نمیدونم هنوزم ادامه داره یا نه، چون پندمی این رشته رو قشنگ شیکوند. ولی اگر خاطرت باشه کلی بلاگر سال 96 97 اومدن، اکثرا هم خارج از تهران بودن و تجربه زندگی عجیب غریب داشتن. مثلا یه خونه تو چه میدونم انزلی داشت، یه خونه تو فلان داشت، طلاق میگرفت، با یه آدم جدید آشنا میشد، یهویی صاحب یه خونه تو شیراز میشد. فکر می‌کنم تو یوتیوب خیلی نتونی تو اینجوری قصه در بری، ولی اینستاگرام بعد اینا هم بعد مدتی اصلا غیب میشن معمولا. یعنی میشن آخه اکانتاشون رو بعدن به یه حدی از رشد میرسه مال اون ایجنسی دیگه، اون ممکنه بفروشه، ممکنه به یک شخص دیگه ای واگذار کنه. آره برای خب برای متانتی که الان شما میشناسی یه همچین چیزی اصلا هیچ وقت امکان پذیر نیست. تو دیگه خانواده منو میشناسی، مسیری که رفتم، بعد اصلا من افتادم تو این مسیر. یعنی اگر من قرار بود برم دانشگاه تهران مدیر منابع انسانی یه جایی در نهایت بشم، افتادم توی مسیر. شانس بود با هم، نمیدونم استعدادم کشف شد. حالا به این فکر کردی که چطوری کامیونیتیت رو بیشتر درگیر کنی با خودت؟ نه. اصلا احتیاجش رو احساس کردی؟ یعنی چی درگیر واقعی، مثلا چالش بذارم با من یه چیزی رو انجام بدم، یا نه درگیر ذهنی؟ بذار اینطوری بهت بگم. ما اصلا یه ترمی داریم که موقعیت شغلی خارج از ایران، مدیریت کامیونیتیه. طرف وظیفش اینه که بیاد مخاطبین یک کسب و کار، یک شخص رو درگیریشون رو ببره بالاتر و بعد شروع کنه مانیتایز کردن اونها. من چی کار میتونم کنم که از طریق این کامیونیتی که ساخته شده پول در بیارم؟ یه موقعیت شغلی دیگه داریم به اسم کامیونیتی بیلدینگ که یک سری افراد میان برای کسب و کارها، برای افراد مسیرهایی رو میچینن، پروگرامایی رو اجرا میکنن که کامیونیتی ساخته بشه براش. ببین دقیقا من به همچین چیزی نیاز دارم. یعنی از یه جایی به بعد هرچی مسئولیت‌ها بزرگتر میشه زمان بیشتری میبره و انرژی بیشتری میبره. و شما دقت داشته باشین که من ویدیو هفتگی یوتیوبمو دارم، بعد اینستاگرامم و اسپانسرشیپامو اینا رو دارم، بعد از اون طرف دلم میخواد یه کارهای جدیدی بکنم. برای اون کارهای جدید مثلا دیگه از اتاق خودم نمیتونم این کارو بکنم. مثلا واقعا به یه جایی نیاز دارم که مدیریت اون مکان کلا دست من باشه. من الان تو خونمون مثلا با مام بابام زندگی میکنم و خب نمیتونم اونقدر پنجره‌شو نمیدونم اینوری باز کنم. یه استودیو مثلا نیاز دارم. و سری از اون طرف ویدیوهاتم میرفتی برای اینکه تنها باشی اون ویلا تو ویلا مثلا میرفتم یا تو ماشین. مثلا من خیلی خیلی علاقه دارم که مرچ طراحی کنم و برم تو کار مثلا کلا چیزایی که همین ماگ و تیشرت و اینا قبلا هم گفتم. بعد الان مثلا برای اینکه بخوام فقط یه پرودیوسر تیشرت رو بیام ببینم باید دوباره یه هفته بیام تهران و باهاش صحبت کنم. بعد همش چالش هم اینه که اوکی اصلا کی میخواد این تیشرت‌ها رو پست کنه؟ بعد تو خونه الان جا نیست، یه انبار نیاز داری. خودت میخوای همین ابداع کنی. الان لاستیکو چرا میخوای خودت در این کارهای من اینه که من نیاز دارم تیم شم ولی نمیتونم تیممو بسازم. ببین الان کسب و کارهایی هست که کارشون اصلا برای بیان سمتم پیداشون نمیکنم. باید پیداشون کنی. اون کارش اینه که تولید کننده مرچندایز درصد تو رو بهت میدن، تولیدش، ارسالش، پشتیبانیش، همه چی با خودشونه. یه بار یه جای دیگه رفته بودم مصاحبه، توی ایونتی بود، یکی اومد سمتم گفت من چنین ایده‌ای دارم میخوام بزنم و اینا، بعد پیداش نشد. من چنین چیزی رو ندیدم. ولی من اصلا سختگیرم آخه هستم. مثلا من میخوام فلان طراح باشه. شما گوگل کن، طرح تو خودت بهش میدی. خب همون طرحمو مثلا الان باید یه طراح پیدا کنم. اینجوری خیلی همچی میگی باید یه طراح پیدا کنم. آره. مثلا یعنی اگه یه نفر الان راجع به عجیب ترین کار دنیاست. خب این کمالگرایی تو یه سری اینجور چیزا دارم
که برای همین بعضی وقتا با خودم فکر می‌کنم مثلا تو چجوری یوتیوب زدی؟ چون اگه دقت کنید بهونه‌هایی که من دارم میارم تمام بهونه‌هایی که خیلی از آدمایی که میخوان یوتیوب اینستاگرام شروع کنن میگن آقا ما خونمون خوب نیست، استودیو نداریم، دوربین نداریم، گوشی خوب نداریم، الان خواب بیدار شدم حوصله ندارم. من الان مثلا میدونی چرا؟ بابا خلق ارزش کن. حتی از دید من مرچ تولید کردن خلق ارزش نیست. تو وقتی که پتانسیل اینو داری که بتونی یک محصول دیجیتال یا محصول فیزیکی که مال خودت باشه رو تولید کنی، دیگه این که بری آماده یک ماگیو بخری و برنددش کنی یا حتی بری مثلا یه طرح گرافیکی بهش اضافه کنی، مثلا میگیم محصول فیزیکی خوب نیست توش. نه میگم محصول فیزیکی که مال توه فقط. آره اون دیگه میشه لول بعدی دیگه، مثلا تولیدی. حالا نه یعنی چی؟ مثلا برم تیشرتو از صفر تولید کنم، منظورتون اینه؟ مثلا برو یه لباس خیلی خاص با یه طراحی خیلی خاص تولید. خب همین، اصلا نه سلیقه فشنی اونجوری دارم، نه اون توش نه حالا چون مثالت ولی لباس مثلا بودا، دیدم که ولی هزار و یک چیز دیگه ای برای تو جذابه. تو خودت برو نگاه کن دیگه، یوتیوبرای دیدی که محصولای خاصی رو دارن تو ایران نه. این چیزی که ما داریم الان در موردش صحبت میکنیم یک میزان جدی گرفتن کار و حرفت باید وجود داشته باشه که بخوای به این چیزها فکر کنی. چند درصد از فعالین این حوزه رو داری میبینی که نگاهشون این مدلی باشه 10 سال بعد هم من میخوام این چهره رسانه‌ای رو، این شخصیت اینترنتی بودن رو ادامه بدم. خیلی از افراد بازی کوتاه مدته براشون. اون کسی که نگاهش بلند مدته به این فکر میکنه که کامیونیتیشو چیکار کنه مانیتایز کنه، به این فکر میکنه که چه ارزش افزوده‌ای رو برای مخاطب خودش ایجاد کنه، به این فکر میکنه که اگر من بخوام محصول فیزیکی روزی داشته باشم محصول چی باشه. بعد میاد به این نگاه میکنه که اگه من توی یک فضا نیش مارکتی که میخوام برم تارگت کنم چیه؟ چه نیازی رو میخوام برآورده کنم؟ نمیخوام یه ایده تولید شه بعد نتونم بزرگش کنم چون آمادگی بزرگ کردنش رو الان ندارم. شاید من الان بتونم 100 تا تیشرت بفروشم، من دوست دارم 1000 تا بفروشم مثلا در هفته. و برای اون میگم که خب تو الان اول از همه باید یک جایی بر خود داشته باشی. بعد چون مثلا با یه پروژه دیگه قاطی شده، خب هر کی باشه میده یه جایی رهن میکنه خیلی راحت، مثلا این مانعش نمیشه. و بعد در نهایت چیه؟ خب این مثلا میخوام یه اکشنی براش بردارم، قاطی میشه مثلا با یه هفته شلوغ پر اسپانسر و ویدیو یوتیوب تو باید برسونی و بعد در نهایت چه که با فقط 26 سالته به خود فشار نیار، تو میتونی تو 30 سالگیت این کارو بکنی، الان قرار نیست این کارو بکنی. بعد دوباره انتخاب خودت، تو باید لذت ببری از زندگی، برو باشگاه، اصلا بدن تو بساز، تو الان پولتو دیگه داری دیگه، از این بیشتر چه فرقی میکنه؟ فقط داری به خود من خیلی هم پول دارم ولی تا یه جایش اوکیه واقعا، بتونی مثلا هزینه‌های خودتو بدی و یه سرمایه. بابا تو اصلا خودت با همین که صحبت می‌کردی برگشتی گفتی اون فلان جایی که میرفتم کار می‌کردم هزینه رفت آمد و کافه با دوستان رفتنم و داشت بهم میدادم، منم کافی بود. آره. هر کی یه خواسته‌ای داره. من همیشه کلا تو ذهنم از کودکی دوست داشتم یه دختر موفق باشم که مثلا یه بیزنسی واسه خودش داره، یه کسب و کار داره، در عین حال یه خانواده‌ای داره. دوست دارم مادر باشم، دوست دارم خانواده باشم، یه زندگی راحت داره. یعنی هیچ وقت اونجوری خودم نمیدیدم که من میخوام مثلا دنیا رو عوض کنم، زندگی رو عوض کنم. اینجا محل اختلاف من توه. چون من بچه بودم ازم میپرسیدن دوست داری چی کاره بشی؟ من میگفتم میخوام دنیا رو عوض کنم. برای همین من اومدم اینجا گفتم من آدم معمولی ام. این اپیزودهای آخری که گوش دادم همه این بچه‌ها یه چیز خفنی میخوان ولی من واقعا نمیدونم، خیلی شاید همین اوکی ام دیگه. الان هم داری اینو میگی دیگه، ممکنه مثلا همیشه بیزنسی فکر کردم. تو میدونی که هر 6 ماه یک بار لحاظ روانشناختی ما یه آدم جدیدیم. اینو میدونستی؟ اطرافیان تو، اولویات تو زندگی روزمرت مقایسه کن با 6 ماه قبل، امروز کاملا یک چیز دیگه ایه. آره ولی خیلی جذابه ها. اگه نباشه همینه. الان من یادم نمیاد ولی همین پوستی که داریم، آره این که میده بعد یه مدتی همه میریزه بعد تایمش الان من یادم کاملا داره عوض میشه. یعنی اصلا زنده بودنه اینه. من دارم جسم فیزیکیمون رو میگم، موهامون رو میگم، ناخونمون رو میگم که ببینی فقط صرفا لایه بیرونی نی، درونی هم داری تو. محیط هم داره خیلی عوض میشه.
واقعا محیط داره خیلی محیطت هم عوض نشه، تو در مواجهه با دنیای پیرامون دائم داری عوض تغییر میکنی. اگه تغییر نکنه چقدر مزخرف میشه، چقدر تکراری میشه. و خیلی اوقات من دارم میبینم آدما میان به تو فشار میارن از اطرافیان دور و نزدیک گرفته تا مخاطب، چرا دیگه اون آدم سابق نیستی؟ به منم خیلی از این کامنت ها میدن، تو دیگه مثل قبل نیستی، پوست ما کنده شد اینجا اومدیم، چه معلومه مثل قبل نیستم. نه اصلا باید مثل قبل باشم. اگه مثل قبل باشم باید تو بگی چرا مثل قبلی. آره. ببین ما یه جایی در مورد این با هم صحبت کردیم که چه چیزی باعث شده مخاطب تو رو دنبال کنه، باهات ارتباط برقرار کنه، درگیرت بشه. ما یه مسیر طبیعی و ارگانیکو داریم تو رشد. تو الان مثال 4 ساله تو بستر یوتیوب داری فعالیت میکنی، خیلی رندوم 46 48,444 واقعا دقیق عدد دقیقش حفظی من نمیدونم مخاطب خودم رو. روی اینستاگرام ولی این اتفاق برای تو متفاوته. توی یه بازه زمانی خیلی کوتاه فکر کنم کامیونیتی تو 3 برابر شد. آره. چرا؟ من چند تا کار رو انجام دادم. یکی این که پست رو هم پست گذاشتم و یکی که همون خودم بودنه رو داشتم که من از بقیه جدا می‌کرد ولاگامو توی اینستاگرام، چون من اصلا کلا ولاگا رو باز برای اینستاگرام نمی‌ساختم. من همیشه از اول برای یوتیوب ویدیو می‌ساختم، بعد اگر چیزی بود تو اینستاگرام هم منتشرش می‌کردم. من اونا رو هم به عنوان شورتس یوتیوب ساخته بودم ولی همزمان تو اینستاگرام هم می‌ذاشتم. این خودم بودنه و اینا بود. و بعد اینکه موضوع خاص بود، میخوام روند رشدمو بگم. من تو اینستاگرام با ریلز گذاشتنای زیاد که یه دوره خیلی فعال بودم به 80,000 مخاطب رسیدم. بعد پیجم بسته شد و یا فکر کنم 95 بود به 80 رسید، یعنی یه تعداد خیلی زیادی منو آنفالو کردن یا عالمه آدم منو بلاک کردن، چون ترسیده بودن که این پلیس مثلا دستشه میاد پیجای اونا رو میگرده. من هنوزم که هنوز رو بعضی از آدما میرم میبینم منو بلاک فالوشون میکردی. اصلا نه، خیلی آدمای همینجوری رندومی هم که مثلا میشناختیم هم دیگه ولی فالوشون نمیکردیم. بعدا من رفتم مثلا دیدم که اینا منو بلاک کردن و بعدا از چند تاشون توضیح شنیدم که به خاطر این قضیه بوده، یعنی بعدا اومدن آن بلاک کردن. یعنی اینجوری مثلا مردم ترسیدن، چون جزو اولین نفرا هم بودم توی اون دوره بره دومی که شروع. حالا فکر کنیم پیج برگشته و من دارم با خانواده‌ام میرم مسافرت. حالا یه مسافرتمونم داستانش چیه؟ مامانم یه سری دوست داره که اونم از طریق سوشال مدیا از چندین سال پیش باهاشون دوست شده و مثلا رفت آمد داشتیم و اینا. بعد اینا تو مرز بازرگان زندگی میکنن و سفرشون به زمینی ترکیه زیاد میرن به ترابزون و اونا همیشه خاطره تعریف میکردن. مامانم من براش خیلی جذاب بود و مامان منم اصرار که بیاید بریم. ما همیشه میگیم این همه رو تا ترکیه کجا بریم، من نمیام. داداشم که بچهش تازه به دنیا اومد گفت من که اصلا نمیام. من همینجوری بودم که باشه باید با والدینمون احسان کنیم، من میام، وگرنه من اصلا اونا دوستای تو ان، من چی. بعد ندیده بودم، واقعا نمیدونستم مثلا مقصدش جالبه. خیلی مقصد جالب بود، خیلی سفر خوبی بود و خیلی خوش گذشت، ولی اصلا نمیخواستم برم. بعد دیگه رفتم و شروع کردم ولاگ گرفتن. روز اول ما پامون به ترکیه نرسیده اون ولاگ شد تبدیل به یک ویدیویی که الان 10 میلیون ویو داره. یعنی همون روز مثلا تو چند روز چند میلیون ویو گرفت. یعنی ما هنوز فقط گفته بودم که ما داریم با ماشینمون از رشت میریم ترکیه و اولین مقصدمون تبریزه. بعد جزئیات خیلی ریزو گفته بودم، مثلا بابام سر خورده بود افتاده بود زمین، رفتیم آجیل خریده بودیم، نمیدونم شبش لاله پارک رفت. من اینو ویدیو یوتیوبش دیدم، یوتیوبش که 2 تا قسمت کامل داره. ولی دونه دونه میکرو کانتنتاشو ندیدم. میکرو کانتنتاشو هر روز میذاشتم، هر کدوم از اونا 3-4 میلیون ویو داره. چقدر جالب. و همونجوری شدش که من صبح بلند میشدم رفرش میکردم 30,000 تا، رفرش میکردم 100,000 تا، میرفتیم بیرون یه جای دیدنی میومدم رفرش میکردم، بعد ویو استوریم شده بود 150,000 تا، همینجوری میدیدن. اصلا خیلی عجیب بود. کاش قدرشو بیشتر می‌دادن. یعنی اون موقع اون چیز بودم خیلی بیشتر ذوق میکردم، چون خیلی چیز سختیه این که تو بتونی این همه مخاطب به دست بیاری. من چون تازه کار بودم تو یوتیوب و مثلا تا اون 80,000 تا هم با چند تا ویدیو دیده بودم، اینجوری بودم که اینقدر راحت الان پوستم داره کنده میشه 10,000 تاشو مثلا جذب کنم. ویو میلیونی میگیری ولی دیگه اونقدر انگار مثلا فالو نمیکنن. آره. بعد اصلا یه جور ترند شد. یعنی بعد اون تابستون خیلی از این بلاگرای سفری همه اون لوکیشن رو انتخاب میکردن. یعنی من برای ترکیه هم به من مدیون از جد چیزی، من اینم آدمو
به شهر ترابزون، مثلا یه شهریه که اکثرشون اسلامی ان و مثلا یه شهر خیلی کوچولوی گوشه یا ترکیه افتاده و ولی خب خیلی جای با عشقی بود. و چیزی که بود این بودش که من لپتاپم برده بودم، بعد میکروفونم هم از این میکروفون سیمیایی بود که به لپتاپم وصل میشه، یعنی اون دوره من صدامو با لپتاپم ضبط میکردم، بعد ایردراپ میکردم رو گوشیم چیز میکردم و فکر کنم ما تو سفر جاده‌ای هستیم، من به مامانم اینا میگم مامان ساکت، من میخوام دکلمه این ویدیو رو بگیرم. یا مثلا ما ویلا گرفته بودیم با همون دوستامون و اونا، بعد اونجا شلوغ میشد، من میومدم از ویلا بیرون تو ماشین مینشستم و ویدیو رو میگرفتم، ادیت کی میکردم میذاشتم. این هر روز گذاشتنه، این لایو بودن، این جزئیات ریز گذاشتنه، مثلا یکی از دوستای بابام بعدم اون ویدیو رو دیده بود، اولش که همه دیدن، یعنی همه مورد تمام. بعد بابای من مغازش توی شهر کوچیکه، خب اونجا همه همدیگه رو میشناسن، اومده بودن همه اوه شما رفتین اینجا آمار خانوادگی کامل همه میدونن. ولی مثلا مرده میگفت بر ما خیلی جذاب بود که شما نون پنیر هندونه خوردن تو جاده‌تون هم گذاشتین. کامنت ها دو قش بود، خیلی عجیب بود. یه قش میگفتن که او حالا شما چرا بخواین ریخت و پاشتون و سفر خارجیتون رو دارین مثلا میذارین خوش به حالتون، شما پول دارین و اینا. یه قش میگفتن پول نداری مجبوری بری ترکیه، با ماشینت پا شدی رفتی ترکیه. و یه جنگ و دعوای اینجا بود که فقط باعث شد من 10 میلیون ویو بگیرم. و بعد اون ویدیوی منو هی پیجای دیگه میذاشتن، هنوزم که هنوز بعضی وقتا میذارن هی تو پیجای سفر و اینا. و خب هم قسمت ترسناکش بود اتفاقا زمانی که پیجای دیگه میذاشتن و همون قسمت جذابش که تو تونستی این هم مخاطب با خودت همراه کنی. ولی خب با یه چیزی که فهمیدم این بودش که صرفاً ویدیو وایرال هدف یک کریئتور به خصوص توی حوزه من نباید باشه، چون تو کامیونیتی رو نمیتونی از توی یه دونه سفره با تو چند و در نهایت خیلی از اون آدما رفتن یا تو استوریا نبودن یا یوتیوب من نیومدن. خطاب به اون آدم‌هایی که میگن ما یوتیوب شروع نمی‌کنیم چون اینستاگرام بزرگی نداریم. من اینستاگرامم 300,000 تایی شد ولی شاید 5-6 هزار تا به یوتیوبم خیلی کمتر اضافه شد. ما 10 تولید کننده محتوایی داشتیم که روی اینستاگرام اکانت چند میلیونی داشتن ولی وقتی اومدن یوتیوبشون رو راه اندازی کردن کاملا شکست خوردن و دیدن نمیتونن درآمدی داشته باشن، جمع کردن برگشتن اینستاگرام. آره. و یکی از مهموناتون داشت میگفتش که نمیدونم شانس یه ویدیو میگیره، نمیدونم استمراره، نمیدونم چی که ارتباط برقرار میکنن. اینه که بخوای مثلا قشنگش بکنی بودش که من بعد از اون همه مدت پیجمو نداشتن و کار نکردن و ضرر کردن و سختی کشیدن یهو برگشتم و خب این اتفاق واسم افتاد که یکی از اتفاقای خیلی خوبم بود. بریم سم جنبندی؟ بریم. تو این گفتگویی که داشتیم تمرکزم رو گذاشتم روی ژانری که در تولید محتوا داری دنبال میکنی، ولاگای روزمره تولید کردن. ما در مورد این صحبت کردیم که تجربه به اشتراک گذاشتن زندگی روزمره به صورت ویدئویی با بقیه چه چیزی داره برای تو و چرا داری انجامش میدی. دستم گرفتی بردی، نشونم دادی که در گذشته هم به نحو دیگه این کار رو داشتی انجام میدادی. کلا آدمی بودی که علاقه‌مند بودی به قسمت کردن روزمره با بقیه. دقیقاً عمیق‌تر شدم ببینم تفاوت جنس تجربه وقتی طرف مقابلت به صورت فیزیکی مقابلت نشسته حرف میزنه با به صورت از راه دور و آنلاین این کار رو تجربه کردن از چه جنسه. کامل برامون باز کردی، توضیح دادی. در مورد بالا و پایین های این مسیر یک مقدار با هم گپ زدیم، در مورد اینکه چه چیزهایی رو به دست آوردی و چه چیزهایی از دست دادی، در مورد اینکه اصلا چه چیزی داره باعث میشه که مخاطب انقدر درگیر تو میشه. اون بخش هم کلی ایده جالب به من داد و متوجه شدم که از آدم 60 ساله به صورت روزمره داره تو رو دنبال میکنه تا بچه‌های دبیرستانی، بچه‌هایی که قراره دانشجو بشن، به خاطر اینکه یک اتفاقاتی رو تو تجربه کردی که اونها ممکنه چند روز بعد، چند هفته بعد، چند سال بعد بخوام باهاش مواجه بشن. در مورد مسیر رشدت با هم صحبت کردیم، در مورد نگاهی که به عنوان یک حرفه شغل به تولید محتوا داری گپ زدیم. در مورد اینکه تو این مسیر چه چیزی باعث شد که تو اینستاگرام یهویی رشد عجیب غریب رو داشته باشی هم صحبت کردیم. یک بخشی از صحبتمون هم در مورد مخاطب بود، در مورد اینکه این کامیونیتی که ساخته شده رو چطور میشه سمت نقد کردن برد، مانیتایزش کرد. به نظر خودت چیزی از قلم افتاده که بخوای بهش اشاره کنی، در موردش گپ بزنیم؟ نه،
به نظرم گفتگوی خیلی خوبی بود. به من خیلی خوش گذشت. ممنون که من دعوت کردین. مرسی ازت. خیلی لطف کردی. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت میکشه. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. برای تبدیل کردن کوزیکورنو به یک برنامه بین‌المللی ما احتیاج داریم کامیونیتی و جامعه مخاطب بزرگتری رو داشته باشیم. انقدر بزرگ که به ما قدرت رسانه‌ای بده وقتی از مهمون غیر فارسی زبان دعوت میکنیم بهمون نتونه بگه. ما رو به کسانی که فکر میکنید محتوای ما براشون میتونه جذاب و جالب باشه پیشنهاد بدید. کمکمون کنید تا جامعه مخاطبمون رشد کنه. قول میدیم چهره‌هایی از تمام دنیا میاریم و باهاشون در مورد خلاقیت، شغلشون، احساساتشون، تجربیاتشون گپ میزنیم که براتون باحال، فوق‌العاده و سرگرم کننده خواهد بود. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.